خانم ها آقایان، با درود بیکران، امیدوارم تندرست باشید و پرتوان. خوشحالم امروز هم بخت با من یار بود تا با شما باشم همراه تینای عزیز و دوست داشتنی. بله، درود به شما، درود به همیهنانمون که همچنان دارن ما رو از ظهر دنبال میکنن. بله، در بخش تماس‌های تلفنی شما هستیم. شماره‌ای که دوستان براتون در نظر گرفتن زیرنویس میشه، براتون میخونم، اما پیش از اون شماره گزارشگر رو یک بار دیگه خدمتتون اعلام میکنم تا بدونید گزارش‌های خودتون و مشاهداتتون رو چطور به دست ما برسونید از طریق تلگرام و اینستاگرام روی شماره 2044 759 089 99 99. شماره تماسی هم که امروز رفقان براتون در نظر گرفتن که میشه پل ارتباطی میان و شما رو از آنچه که هستید به ما نزدیک‌تر میکنه هست 2044. حالا شماره رو بچه اگه بیارن بالا من از روش بله 2044 118 32 41 080 2044 118 32 41 080 شماره تماسی هستش که میتونید روی خط برنامه بیاید و با هم گفتگو بکنیم. من داشتم آمار تلفات و خسارات رو پیگیری میکردم ببینم قضیه از چه قراره. هیچ آمار درستی جمهوری اسلامی نداده بیرون، ولی خب چیزی که رو خروجی آمده بیرون که ما نمیتونیم صحتش رو تایید بکنیم آمار خوشایندی نیستش. اسرائیل حملات هوایی جدیدی رو به تهران انجام داده، از امروز و اهداف نظامی و هسته‌ای رو بمباران کرده. انفجارهایی در ناحیه شرقی و جنوب شرقی پایتخت گزارش شده. زمین‌های نیروهای مسلح ایران تحت تاثیر حملات قرار گرفته، از جمله مرکز تولید سانترفیوژ در نطنز و پایگاه‌های موشکی. شمار تلفات اعلام نشده دقیقاً، اما طبق منابع بین‌المللی و آنچه که حدس می‌زنن روی خروجی اومده بیش از 585 جان باخته و بیش از 1000 تن زخمی در ایران وجود دارد. آمار رسمی حکومت نشان از 224 جان باخته و 1277 تن زخمی داره. واکنش دیپلماتیک هم داره در جریان است، خیلی با نبض کند، خیلی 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 یواش. آلمان خواستار از سرگیری فوری مذاکرات هسته‌ای شده. بریتانیا دیپلمات‌هایش را از اسرائیل خارج کرده. اخبار تکمیل علی همدانی در بخش‌های بعدی به ما میده و ما رو به روز خواهد کرد. تینای عزیزم در خدمتیم. بله، من دنبال میکردم چون یه فاصله افتاد و علی همدانی همکارمون اینجا نبود. بله. ما داریم ویدیوهای دریافتی از شما رو در شبکه‌های مجازی من و تو به اشتراک میذاریم. گزارش‌هایی که از شما دریافت کردیم نشون میده که در مناطق شرق تهران، تهران پارس، نارمک انفجارهایی رو داشتیم. ویدیوهای زیادی داشتیم از انفجار در فرودگاه پیام، اگر اشتباه نکنم در ماهدشت کرج هستش. همچنین انفجارهای شنیده شده در محدوده حکیمیه تهران، نوبنیاد تهران، پشت فاز 8 پردیس، تهران پارس، لویزان و اختلالاتی هم در بانک ملی بوده، بانک ملی شیراز که گزارشی رو در این زمینه دریافت کردیم. دیروز هم البته ما خبری رو در این ارتباط منتشر کردیم و خب این ویدیوها نشون میده که اون خبر صحت داشته، چون پیامی هم از شما عزیزان دریافت کردیم بر مبنای اینکه بانک ملی هنوز از سیستم خارج نشده، مشکلی نداریم، اما ویدیوی گزارشگر ما در شیراز نشون میده که اختلالاتی وجود داره. من هم اخبار رو داشتم صبح دنبال می‌کردم. بانک‌ها پول به مردم نمیدن. برخی دوستان رفتن طلاهاشون رو بگیرن، اونا رو هم بهشون ندادن، گفتن فعلا نمیتونیم بدیم. بهونه آوردن دوربین خرابه و فعلا سیستم نیومده بالا و نمیتونیم ثبت کنیم و مسائلی از این دست. مردم رو دست به سر کردن. خیلی مردم اعتراض کردن. در بعضی اصلا یه سری نیروهای انتظامی و گذاشتن در مقابل بانک ها به خاطر اینکه مردم اعتراض کردن نمیتونن پول بگیرن و خب این براشون مشکل ایجاد کرد. بله، بریم سراغ تماس‌های تلفنی. اگه نکته دیگه نیستش تماسمون داره وصل میشه از ایران. حدیث نجفی رو خط داریم از کرج. حدیث درود بر تو، رو خط برنامه هستی. سلام امید جان. بروی ماهت حدیث جان. که روز خوبی داشته باشین. سلام خدمت شما تینا جان. خیلی خوشحالم که دوباره تونستم در خدمت شما باشم. چه نامی هم برای خودتون انتخاب کردین؟ حدیث نجفی. بله، یاد این اسطوره ها هرگز از ذهن مردم ما پاک نمیشه و نخواهد شد. بله. چون که این عزیزان بودن که از جان خودشون گذشتند و خیلی به ناحق کشته شدن و ما همیشه نام و یاد اونها رو زنده نگه میداریم. سپاسگزارم. حدیث جان از کرج برامون بگو. وضعیت
وضعیت کرج که دیشب اصلا خوب نبود. پدافندهای اینجا همش فعال بودن. صدای انفجار خیلی شدید ساعت 1:26 ما رو از خواب بیدار کرد. مادرم خیلی ترسیده بود، خودم همینطور. من پدرم رو از دست دادم، 6 سال هست و یادشون گرامی حدیث جان. ممنونم، زنده باشید. پدر من یکی از شخصیت‌های خیلی تاثیرگذار در زمان شاه بودن، در سیستم شاه بودن و بسیار دست‌نوشته‌های زیادی از اون دوران از خودشون به جای گذاشتن که من منتظرم که ایشالا به زودی انقلابمون پیروز بشه و من بتونم این دست‌نوشته‌ها رو چاپ کنم. امیدوارم این اتفاق بیفته. شما خودتون دست‌نوشته هاشون رو که خوندید، چه چیزی به نظرتون خیلی جالب اومد که نمیدونستین؟ چیزهایی که من از پدرم به یادگار دارم، پدر من در جوار آیت الله کاشانی بودن و طوری که ایشون میگن، ایشون برخلاف دیگر روحانیون اون زمان مرد بسیار خوبی بودن. پدر من چندین سال در خدمت ایشون بودن و بعد هم در دستگاه شاه فعالیت داشتن و همیشه به نیکی از شاه یاد میکردن. برای من چیزی که تعریف کرده بودن این بود که توی کودتای سال 32 فکر میکنم 32 بله 1300. البته کودتا که نمیشه اسمش رو گذاشت به معنای حقیقی، ولی بله 1332 واقعی که اتفاق افتاد 28 مرداد 1332. بله کاملا درسته و در اون تاریخ آیت الله کاشانی از پدر من خواستن که پدر من برن و جلوی شاه رو بگیرن و پدر من اونجا میرن به دستی پای شاه میافتن و میگن خواهش میکنیم از این مملکت نرو، چون که اگر شما برید آبادانی از این مملکت خواهد رفت. و همونجا شاه دست پدر منو میگیرن، بلندشون میکنن و میگن تا زمانی که جوانهای وطن پرستی مثل شما داخل کشور ما هستن من هیچ جایی نمیرم و اشک توی چششون حلقه میزنه. و من همیشه این خاطراتی که پدرم برام تعریف کردن و با جون و دل به یاد دارم و میدونم که خاندان ایرانساز پهلوی چه خاندان بزرگی بودن و متاسفانه نسل 57 قدر این خاندان رو ندونستن. اگر مایل باشید من میخوام یه شعری رو تقدیم کنم به تمام اون کسانی که توی سال 401 کشته شدن. من شاعر هستم و این شعر رو راجع به اون دوران گفتم. اگر بله حتما. حدیث جان قبل از اینکه شعرت رو بخونی اینم بگم که ما در میان برنامه ها هم قسمت هایی رو پخش میکنیم به یاد جاویدنامان ایران، قهرمانان ایران. اون مجموعه‌ای که تحت عنوان خانه دوست کجا پخش شد، یک قسمتش رو راجع به ابوالفضل آدینه‌زاده به دلیل اینکه زادروزش هم بود با هم دیگه دیدیم پیش از این قسمت و خب خیلی هماهنگ شعری که دارین میخونین با اون مستندهایی که ما گزارش‌هایی که از این دوستان پخش میکنیم. کاملا درسته. اتفاقا خودم داشتم قبل از برنامه‌تون نگاه میکردم و گفتم که چقدر خوبه که امروز بتونم این شعر رو برای شما بخونم. بله ما سراپا گوشیم حدیث جان. مرا از عهد و دین بیزار کردند، به ما این درد و رنج اجبار کردند. هزاران غنچه پرپر شد در این شهر، سر صدها جوان بردار کردند. بر عالم گشته این ظلمت نمایان، ولیکن ظالمان انکار کردند. اصالت را ز این ملت ربودند، به سان ساحران رفتار کردند. به پای منبر از دوزخ بگفتند و با نان حرام افطار کردند. ز ما در و طلا غارت نمودند، برای خود همه انبار کردند. به هر جا اعتراضی شد پدیدار، به اسم مفسدان پیکار کردند. اگر خشم خدا بر ما روا گشت، همان اهریمنان آوار کردند. به به حدیث جانم، چه قافیه های خوبی با هم بسته بودی، چه شعر، چه مضمون زیبایی و چقدر درست، چه شعر حقیقی. شما رو میشه از شعرهای راستگو قلمداد کرد. سپاسگزارم که این شعر رو با ما اشتراک گذاشتید. واقعا من لذت بردم. امیدوارم که مجموعه یادداشت‌های پدرتون و همچنین مجموعه شعرهای خودتون در ایران آزاد منتشر بشه. الله به امید روز ورود شاهزاده عزیز به کشورمون و رفتن این قاصبان ستمگر. درود ویژه به مادر عزیزت برسون و ما ازش سپاسگزاریم برای تربیت و تحویل همچین دختری به جامعهمون.
ممنونم، لطف دارید، زنده باشید. شما هم. متشکرم. خدا نگهدار. شما هم. خدا نگهدار. ببین بچه‌ای که ایران رو دوست دارن، ایرانی هستن، مسائل ملی براشون مهمه، زنگ میزنن با شعر، با عشق، با احترام نسبت مسائل گوناگون صحبت میکنن. بعد اون ولایی‌ها زنگ میزنن اینجا، اون چیزی که لایق خودشون و جد و آباد و هفت پشتشونه رو اینجا عنوان میکنن روی آنتن زنده و اصلاً بوی از ادب و نزاکت هم نبردن. این یکی از فرقای کوچیک بین این دو طرز تفکر هستش. بیانگر شخصیت خودشونه، یعنی تنها کاری که باید بکنی اینه که بینندگان فقط مشاهده کنن اون چیزی که وجود اینا و شخصیت اینها رو نمایندگی میکنه. بله بیشک. با متین صحبت بکنیم، از فیلیپین بهمون زنگ زده. نخستین باره همچین تماسی داریم. متین درود بر تو، رو خط برنامه هستی. سلام، خسته نباشید. بروی ماه. از دوستان من و تو این همه سال زحمت کشیدید برای ایران، خواستم بهتون خسته نباشید بگم. سپاس. یه پیامی داشتم برای هموطنانم. هیچ کسی خوشحال نمیشه که به وطنش حمله کنن، ولی این یه رژیمیه که زور ما بهش نمیرسه. این یه رژیم آدم باشه و اگر این بمونه ما یه چیزی تبدیل میشیم مثل کره شمالی. بهتر از اون نخواهیم شد. چه بهتر که یک کشور خارجی حاضر شده این هزینه رو بده. و از نظر من روزهای خوب ایران، روزهای روشن ایران بسیار بسیار نزدیکه. اندکی صبر، سحر نزدیک است. تحمل کنید. بیشک. سپاسگزارم. خیلی برام جالب بود متین جان. رو بگم شما در تاریخ تماس‌های ما تاریخ ساز شدین، چون اولین تماس ما از کشور فیلیپین بود. بعد متین فیلیپین چه میکنی؟ البته به من ربطی نداره، از رو کنجکاوی دارم میپرسم. میپرسه میخواد ببینه اعتصاب کردین یا نه. نه خب ما چندین سال پیش، حدود 15-20 سال پیش اومد اینجا تحصیل کنیم و دیگه اینجا مشغول به کار شدیم و دیگه زندگی میکنیم. ما هم مثل خیلی ها خب اون موقع از شرایط ایران اونجوری که مشخص بود یه سراشیبی داره مملکت میره ناراحت بودیم و اینجا خب من یه سری دوستانی داشتم و اومدم و فعلا اینجا موندگار شدم. بله. و امیدوارم که فضایی به وجود بیاد که بتونین از تبعید به خود وطن برگردین. من میخواستم یه جمله کوچیکی به دوستانم توی ایران هم میهنم بگم. خواهش میکنم. ببینید ما ایرانی ها هر جای دنیا باشیم قرمه سبزیمون رو میخوریم، کباب کوبیدمون رو داریم، عرق سگیمون هم هست. آره، با اخبار ایران اولین اخبار گوش میدیم، با خوشحالی مردم خوشحالیم، با ناراحتیش ناراحتیم. بیشک. تمام دوستان من که تو اروپا هستن، آمریکا، همه جای دنیا الان نمیتونن کار کنن، همشون نگران شما هستن. متوجه هستین؟ بله، که 100%. شما ایران هستین و فلان. نه، هیچ ایرانی من که نمیشناسم امروز فانکشنال نیست، یعنی نمیتونه کار کنه. من امروز مثلا به زور تونستم 20 دقیقه کار کنم. بله. متوجه هستین؟ ولی من مطمئنم، یعنی مثل روز برای من روشنه که آینده ایران، آینده درخشان ایران خیلی نزدیکه، خیلی نزدیکتر از این چیزی که فکر میکنین. امیدتون رو از دست ندین. خواهش میکنم به هم نفرین. مردم ناراحتن. بله، این خیلی مهمه. بله، باید خونسردی خودمون رو حفظ کنیم. به هم نفرین، سعی کنیم به هم کمک کنیم. من دیدم خیلی ها دارن تو این شرایط بعد برای مردم اسکان مجانی، مخصوصا دم شمالیا و گرم که دارن کمک میکنن. صبر کنید، خیلی خیلی نزدیکتر از چیزیه که ما فکر میکنیم. بله بیشک. متین عزیزم اجازه بده من ازت جدا بشم. یک تماس از تهران اومده تا قطع نشده بگیریم ببینیم بچه از داخل تهران چی میگن. سپاسگزارم ازت رفیق. سپاسگزارم ازت. مرسی از تماست. با علیرضا صحبت کنم از تهران. علیرضا درود بر تو، رو خط برنامه هستی. امید جان عزیزم، درود به روی ماه، درود به بانوی روی ماه رفیق. درود به شما و همه هموطنای عزیزم. امید جان من وقت نمیگیرم، همیشه میام تو برنامه، فقط میخوام یه چیزی با مردمم صحبت کنم با اجازه. برو بریم داده. هموطنای عزیزم، ما توی سختی‌ها
پایتخت این مسائل پیش اومد شما مهمان نواز بودید برای مردم پایتخت. نشون دادیم به هم که چقدر اتحاد داریم، نشون دادیم به هم که چقدر همدیگر رو دوست داریم. تاریخ ساز این مسیر سختی فقط خود ما مردم هستیم. بیایم کف خیابون، جنگ صبح بشه، خودمون آخوند از کشورمون بیرون کنیم. امید جان توی اتوبان من دیدم میکانیک، صافکار می آمدن مجانی، ماشینایی که کنار بود کمک میکردن. کسی بود بنزین نداشت، می آمد اون طرف ماشین طرف بوکسل میکرد که بکشه. به قدری درون مردم ایران عشقه. هموطن وقتی شما عاشق همدیگه رو دوست دارید، بیایم خودمون تاریخ ساز این کشورمون باشیم. خودمون اگر ما بریزیم تو خیابون جنگ صبح میکنه و ما خودمون تاریخ ساز باشیم، آخوند و خودمون بریزیم بیرون. الان جمهوری اسلامی خیلی ضعیفه. بچه‌هایی که می‌آمدید تو شبکه مجازی میگفتید ما گروه داریم، ما وطن پرستیم، الان خودتون رو نشون بدید. گروه‌های ایست بازرسی رو خلع کنید، خارج نشین. الان خودتون یکی بشید تو یک کشور، همه با هم در کنار هم، گله نه، همه خارج نشین تو یک شهر. الان خودتون رو نشون بدید. بیایید همه با هم یه فراخوان بذارید، همه با هم کل خارجی ها بیاید یک جا، رسانه ها رو جمع کنید، فریاد بزنید. بله علیرضا عزیزم، و بذار بهت بگم رفیق، اون بغض نشسته پشت گلوت صداش خیلی بلندتر از واژه‌هایی که گفتی. قشنگ مشخصه دلت داره میره واسه میهن و هم میهن و درست میشه. مرسی که هستید شماها. من یه دختر دارم به اسم ماندانا، یه پسر دارم به اسم کوروش. این دوتا اسم برای من خیلی عزیزه و برای این دوتا اسم باید من تلاش کنم این دوتا اسم همیشه ماندگار بمونه، چون جزئی از تاریخ کشورمونه. بله. خودشون رضا هستن. علی رضا جان، فقط یه مورد دیگه هم اینه که ما ایرانی ها باید از نیروهای انتظامی، نظامی، امنیتی، کسانی که قاعدتاً جنایت مرتکب نشدن، دلشون در گرو ایران هست، از اونها هم بخوایم بار رو فقط به دوش مردم نذارین. خواهش میکنم این باید جا بیفته که مردم ایران این بار رو باید بر روی دوش نیروهای انتظامی و نظامی هم بندازن که هر چه زودتر، برای اینکه جلوی این ادامه این وضعیت رو بگیرن، به مردم ایران بپیوندند. دقیقاً. وگرنه یا جانشون فدا خواهد شد. بله، من میخوام یه صحبتی با نیروهای مسلح بکنم. بله. نیروی مسلحی که لباس تنت، قسم خوردی که مواظب من و امثال من باشی، مواظب خانواده ها باشی، تمام ایران باشی. بچه تو با بچه من هم کلاسه، بچه تو با بچه من هم بازیه. روزی تو خودت با من در یک میز، در یک کلاس نشستی، در یک میز با هم درس خوندیم، در سرما و گرما. خوشی‌های خوبی داشتیم، با هم فوتبال بازی کردیم، بیرون با هم دعوا کردیم، پشت هم بودیم. تو همونی هستی که الان لباس پوشیدی و باقی هم کلاسیات یکی دکتر شده، یکی مهندس، هممون یکی هستیم، باید کنار هم باشیم. جاوید شاه، پاینده ایران. هموطنای عزیزم، تاریخ ساز خود ماییم، نه اسرائیل، نه امریکا، هیچ کس، فقط خود ماییم. اگر میخوایم کشته ندیم، اگر میخوایم تهرانمون ویران نشه، ایرانمون ویران نشه، بریزید کف خیابون. الان بهترین موقع است. کسایی که میگفتید اسرائیل بزن کف خیابون با ما، حالا بیایید. بله علیرضا عزیزم، خیلی سپاسگزارم از تماست و این صحبت‌های غرورآفرینی که انجام دادی و این آمادگی که داشتین که با این نیروها صحبت کنید در لحظه. بله، و این خیلی مهمه که بچه‌ها ما آغوشمون به روی کسانی که دستشون به خونه هم میهن آغشته نیست و در ویرانی میهن نقشی نداشتن باز باشه. بله، این خرد جمعی خیلی مهمه که ما رو در این مسیر هدایت کنه، خصوصا پس از فروپاشی جمهوری اسلامی یا هر اتفاقی بیفته، چون همین کسانی که جنایت مرتکب نشدن باید در کنار ما باشن که از جان و مال و مرزهای ما حفاظت کنن. برای همین نباید احساساتی با این موضوع برخورد کرد، نباید هیجانی برخورد کرد با اطلاعات نادرست، باید دعوت کرد
به اینکه این دوستان بپیوندن در کنار مردم قرار بگیرن. قطعا کسانی که جنایت مرتکب نشدن، اونهایی که شدن خودشون میدونن که خیلی هاشون هم احتمالاً دارن تلاش میکنن که فرار کنن. بله بعید نیستش. با امیر عباس هویدا صحبت بکنیم، از مشهد بهمون زنگ زده. امیر عباس درود بر تو، رو خط هستی. درود بر شما امید جان. به روی ماهت رفیق. درود بر تینا خانم عزیز. درود به شما، خیلی ممنون. در خدمت. سلامت باشید. خدمت از باز من از مشهد تماس گرفتم. محبت کردی. میخواستم خدمتتون عرض کنم که پیام شاهزاده رو دیروز ما شنیدیم، خیلی جامع بود، خیلی مفید بود. یک جاهایی رو من توی ریلزای اینستاتون من میدیدم، ایشون یک برنامه 100 روزه داشتن. اگر از این صحبت‌ها ایشون داشته باشن یا اگر صحبت‌هایی تو آرشیو هستش که اینجور مضمونی رو داره میرسونه پخش بشه، خیلی تاثیرگذارتره. این یک مطلب بود. مطلب بعدی این که توی مشهد ضد و نقیض زیاده، یعنی یه سریا ایوری هن، یه سریا اووری هن که داره تعداد سمت شاهزاده ها دارن بیشتر میشن، فقط به واسطه همین چند روزی که خیلی اطلاع رسانی کردید. و یه مطلب دیگه هم که میخواستم بگم، من خودم نصاب ماهواره هستم. خیلی ها توی مشهد یوتلتر رو ندارن، نت هم که خودتون میدونین کلا قطعه، اصلا هیچ نمیتونیم رصد کنیم ما واقعیت ها رو. اگر امکانش باشه، حالا من نمیدونم چقدر زحمت داره، چقدر از نظر فنی کار داره، روی یاست هم اگر بتونین شبکه رو بذارید خیلی عالی میشه. من حتی حاضرم به من زنگ بدن بگن یوتلسات رو بیاین نصب، من رایگان برم نصب کنم هر جایی مشهد دورت بگردم امیر عباس. فقط اگر امکانش. جانم امید جان. میگم دورت بگردم که انقدر سخاوتمند هستی و به فکر. این یکی از اون احساس مسئولیت ها و وظیفه شناسی هاست که ما ازش دم میزنیم که من هم وظیفه‌ای دارم، به نوبه خودم باید کاری انجام بدم و تو داری عنوانش میکنی. سپاسگزارم ازت. به هر حال کشور مال خودمونه دیگه، هر کسی باید سهم خودش رو به جا بیاره. و خیلی از دوستانم هستن ارزشی‌ها بنده خدا باید خیلی مراقب باشن، چون به هر حال این چوب خط تموم میشه، این تیپ تموم میشه و باید بیان جواب پس بدن. به نظرم اینا رو مطرح بکنید که یه خورده دست و پاشون رو جمع کنن، خیلی بهتر میشه. خب بله، سپاسگزارم امیر عباس از تماست و باید بدونن اون قشری که تو ازشون نام بردی تینا، باید متوجه باشن که رهبرشون رفته توی سوراخی قایم شده، از اون زیر هی داره پیغام میده بیرون و اینا رو داره میکنه گوشت جلو گلوله. اینا خودشون مثل بادکنک هم میترکن. آره. یه بار مصرفن اینا برای نظام. آره. یعنی منظورم از این ترکیدن این که خودشون میرن. یعنی شما فکر نکن، یکی از همیهنانمون زنگ زده بود، اگر اشتباه نکنم بردیا بود، اشاره کرد که اینا قبلا یه تعداد خیلی زیادی بودن، الان مثلا میرید میبینید اینا رو تو از این ماشینا گذاشتن، مثلا 2 نفر یه جا ایستادن. اینا هم خودشون وقتی که ببینن داره همه چیز عوض میشه کم کم میرن کنار. بعدم فرمانده هاشون هم دیدن دیگه، یعنی کسانی که در جاهای بالا رتبهشون قرار گرفتن. بهترین نشانش همین امروز این خبر خیلی مهمه که پزشکیان با وزرای خودش صحبت کرده و گفته که مسئولیت هاشون رو بدن به معاونانشون. و وزیر دفاع اسرائیل هم راجع به کشته شدن شادمانی که گذاشته بودن فقط 4 روز در پست خودش دوام بیشتر نیاورد و کشته شد چون جانشین اون هنوز مشماشو بر نداشته بودن، نو بود زدن. دقیقاً. و گفتش که اونایی هم که قراره بیان جای اینا رو پر کنن حواسشون باشه که قبل از اینکه این پستا رو قبول کنن خوب فکر کنن چه اتفاقی میفته. حالا دیگه اینا هم خودشون میدونن، اینا که کوچیک موچیکان اون وسط دیگه بعد وقتی میبینن حواسشون جمع باشه، برن کنار یا کنار مردم باشن یا مزاحم مردم نشن. بله بچه‌ها دارن توی کامیونیتی می‌نویسن که اینترنت ها قطع شده، نمیتونم با ایران تماس بگیرم. که رفقا من تا 1 ساعت پیش از طریق فیس تایم میتونستم تماس بگیرم ولی الان دیگه کاملا قطع شده. دارم دیوونه میشم. بچه‌ها اینا دیگه دارن تمام تلاششون رو میکنن برای آخرین آزاری که میتونن ملت ایران رو بکنن و دلشون رو برنجونن. تماس‌ها رو ادامه میدیم ببینیم بقیه رفقامون چی میگن در این باره. پرویز از شیراز رو خط برنامه است. پرویز درود بر تو، گفتنیات رو میشنویم. لطفاً از وضعیت اینترنت شیراز هم برامون بگو. درود فراوان بر تو امید جان. به روی ماهت رفیق. و بچهای پشت دوربین، تمام بچهای من. سپاس از شما. ببخشید من قربان شما برم. معذرت میخوام، من شرم دارم بگم جانبازم و جانباز شیمی هاییم. شما عزیز دل مایی چرا معذرت میخوای؟ شما تاج سر جامعه ای. شما رفتی از من و مادر من و خاک من دفاع کردی، با غرور باید فریاد بزنی رفیق. چرا شرمنده ای؟
شدیم یه نردبانی برای رفتن بالای اینا. به خاطر همین شرمنده است. شما هم ازت سوء استفاده شده، شما هم با احساسات و باورهات بازی شده، شما هم قربانی هستی. شرمنده نباش. در جنگ ایران و عراق بله در جنگ ایران و عراق حضور داشتید دیگه. آره دیگه، آره. شما تاج سر هر ایرانی هستید، تاج سر هر کسی که جانش رو حاضر شد برای ایران فدا کنه، تاج سر همه ایرانی هست. امید جان یه چیزی یه نفر بهت زنگ زد، توهین بهت کرد. بله. میخواستم به اون بگم مثل من، مثل تو مادرمونو میشناسیم، پدرمونم میشناسیم. تو بگرد دنبال پدرت، ببین پدرت کیه. پرویز، من فدای تو بشم که زنگ زدی، هزینه کردی، وقت گذاشتی، با این سرفه ها، با این صدای گرفته میخوای به من دلداری بدی. من خوبم رفیق، من اصلا به دل نمیگیرم، دورت بگردم، مهربون. یه حرف داشتم برای این ارزشی ها که حالا میگن ما بسیجی هستیم. یه زمانی منم بسیجی بودم، ولی رفتم برای خاکم، رفتم برای ناموسم. تو برای چی داری میجنگی؟ گوله بزنی به چشم دختر مردم، به دختر من، به پسر من. چیکار داری میکنی؟ فکر میکنی چی بهت میدن؟ من که شیمیایی هستم، اسپری به من نمیدن. میگن ایرانی داریم، ایرانی میزنم بدتر میشم. چشم من عمل میکنم، میگی پولش بیدز به حساب بعد بهت میدم. میرم میگم بابا جون پولش حالا بهت میدی؟ یعنی جانباز این بیمه تکمیلی. میگی لنز عمل زیبایی حساب میشه. چی بعدم تو چی گیرت میاد؟ من که حقوقم رو بخشیدم، تنم رو بخشیدم، جوونیم نگاه کن. یه نفر رفت در کن یخ فروشی، گو یخ تموم شد، گو نه آب شد. جوونی من آب شد. تو چی داری؟ تو میخوای چی کار کنی؟ حالا میخوای فوش بدی؟ بده. به قول بزرگت اون موقعتون گو آب بریز اونجایی که میسوزه. بازم میگم امید جان ناراحت فوش ها نباش، دارن میسوزن. اصلا نیستم. نه بابا چرا ناراحت باشیم؟ شما رفتین جونتون رو برای ایران دادید، ما فکر کردید اینجا بابت 4 تا فوش قرار ناراحت بشیم؟ ما هم مثل شما والا جونمون رو برای ایران میدیم. این همون ترکشایی که شما خوردی ولی از نوع دیگه‌اش. مثل شما درد نداشت، مثل شما نمیسوزونه، ولی خب به هر حال یه نوع ترکشه اینم دیگه، اب نداره. فدا سرت. خلاصه که فدا شما بشم. خدا نکنه. اینترنت نداریم، فقط تو رو داریم، شما رو داریم، اخبار رو داریم، از شما میشنویم. ممنون که به کارت ادامه میدی. پاینده ایران، جاوید ایران. درود بر رضا شاه دوم. قربون همتون برم. روز خوش. مخلص رفیق. چقدر این تماس روز منو ساخت، چقدر انرژی گرفتم و در این حال چقدر ناراحت شدم. بله دقیقاً. چقدر سپاسگزارم که تماس گرفتید، به ما انرژی دادین. ما هم هرچی بیشتر بار اون مسئولیتی که به دوشمون هست رو حس میکنیم، اما در عین حال همینه که ما رو پرقوت و به ادامه راه تشویق میکنه که اینجا لحظه به لحظه در کنار شما باشیم. من واقعا به احترام شما، به احترام همه عزیزانی که جانشون رو حاضر شدن برای ایران بدن و اون عزیزانی که جانشون رو حتی از دست دادن و در راه ایران شهید شدن، چه در جنگ 8 ساله و چه در تمام دوران اعتراضات و در تمام این 14. احترام من برای همه شما عزیزان یادتون جاودان خواهد بود، واقعا برای هر ایرانی، برای تک تک ایرانی ها. بیشک این گونه خواهد بود و تا زمانی که هم میهنایی مثل شما هستن و مهر سرشارشون این دریای لطف شامل حال ما میشه، این او کفداران نظام هیچ محلی از اعراب نداره، اصلا گمه، اصلا شنیده نمیشه. خودتون ناراحت نکن رفیق، دمت گرم که زنگ زدی. بریم به آمریکای شمالی با مینا صحبت کنیم. مینا درود بر تو، رو خط برنامه هستی. درود بر شما، درود بر همه ایرانیان. من نمیخوام خیلی وقتتون رو بگیرم، من فقط میخوام یه پیام بدم به همه مردم ایران. در
سراسر دنیا. ما همه اینو میدونیم، یعنی قشر بسیار بزرگی از مردم ایران میدونن که باعث و بانی این جنگ جمهوری اسلامی، با جنگ طلبی‌هاش، با دشمن تراشی، با دشمن بودن، اول با مردم ایران و بعد با تمام جهان. جمهوری اسلامی کل خاورمیانه رو به آتیش کشیده از روزی که ورود کرده. جمهوری اسلامی ایران ما رو خراب کرده، ماها همه رو گروگان گرفته. چرا اصلا ما باید بریم خارج؟ چرا ما باید مهاجرت کنیم؟ چرا من الان نباید توی وطن خودم باشم؟ چون جمهوری اسلامی نمیذاره، نذاشته و نخواهد گذاشت. اول من میخوام همه مردم به خاطر این ارق وطن پرستی که ما همه ماها در ما ریشه کرده، ممکنه یک سریا به اشتباه به خاطر فقط ارق وطن پرستی در جای غلط تاریخ بایستن توی این برهه حساس. اما بدونین که باعث و بانی این جنگ جمهوری اسلامیه. اگر اسرائیل داره الان حمله میکنه، بمب میزنه، هر کاری میکنه، به خاطر جمهوری اسلامیه، وگرنه اونا فقط میخوان از تمامیت ارضی خودشون در برابر تهدیدهای خامنه‌ای دفاع کنن. اینو بدونین همتون. و من فقط میخوام یه چیز بگم، اینها که رفتنی هستن، اما اگر که 1,000,000% اینها بمونن بعد از این جنگ، ایران و ایرانی دیگه هیچی ازش نمیمونه. پوست همه رو اینا میکنن. اینا که همه چیشون هم از دست دادن، دیگه نمیشه توی اون مملکت نفس کشید. حتی نفس کشیدن هم توی اون مملکت سخت خواهد بود. اینو بدونین. اینا که رو به پایان هستن. اما من میخوام در مورد فردای بعد از رفتن اینا صحبت کنم. هیچ زمان ما از هزاران سال پیش اگر که کوروش میکنید مردم، کوروش پادشاه بوده. ما از هزاران سال پیش پادشاهی بوده کشور ما. یک پادشاه دموکراتیک، یک نظام پادشاهی دموکراتیک همیشه ایران رو سرفراز نگه داشته. و این رو بدونید، هیچ جمهوری برای ایران خوب نبوده و خوب نخواهد بود. سمت درست تاریخ بایستیم. ما همه پشت رضا پهلوی هستیم، پشت شاهزاده رضا پهلوی هستیم و ما منتظر اون روزیم که قدرت رو به دست بگیره، ایران رو نجات بده و همه ما طعم آزادی رو بچشیم. خواهش میکنم سمت درست تاریخ بایستیم. بله. خواهش میکنم از ارق وطن پرستیتون در جای درست استفاده کنین. اگر پرچم جمهوری اسلامی رو بذارید، اینو بدونید رفتین زیر پرچم اونا. من دارم در مورد حتی استوری‌های ساده اینستاگرام صحبت میکنم. ممکنه ندونین که این پرچم اگه گذاشتی رفتی زیر پرچم اونا. اینا اینو میکنن پیرهن اسمون، میگن مردم پشت ما هستن. ما پشت اینا نیستیم. ما حسابمون از اینا سواست. بزنه اسرائیل، بزنه تمام این ساختار نظامی و سرکوب اینا رو نابود کنه. ما خوشحالیم، همه خوشحالن، همه به خاطر این خوشحالن. و اینو بدونین، اگه انسان بیگناهی، اگه ایرانی بیگناهی، اگه انسان عادی، شهروند عادی کشته میشه، به خاطر اسرائیل نیست، به خاطر جمهوری اسلامیه. چون جمهوری اسلامی ما رو به این روز نشونده. اگه ما داریم خون میدیم الان، به خاطر اینه که ما قبلا هم خون دادیم که بخوایم جمهوری اسلامی رو بیرون کنیم. خانم مینا، در پیرو تایید صحبت‌های شما باید بگم کسی که دم از جنگ افروزی میزنه 46 سال دست کم، اگر مردمش براش باشن و اگر برای اون مردم میگه من میخوام جنگ کنم که از شما دفاع کنم، که پناهگاه براشون درست میکنه. آغاز صحبتش گفت اصلا ما چرا باید خارج از کشور باشیم. دیشب من پیش شایان بودم، بعد از اینکه برنامه تعطیل کردیم رفتم پیش، داشتم باهاش صحبت میکردم. بحثمون همین بود که چرا من باید بدونم جزیره دیگو گارسیا اصلا کجاست. اصلا من چرا باید بدونم سانترفیوژ چیه. من کار دیگه باید بکنم، دغدغه‌های دیگه باید داشته باشم و اینا همش از دولتی سر جمهوری اسلامی نصیحه ما شده. آقای نام سارینا رو خودش گذاشته از تهران بهمون زنگ زده. سارینا جانم درود بر تو، رو خط برنامه هستی. سارینا دیگه ندارمشون. دارمشون. درود بر شما. الو. درود به شما سارینا جان، رو خط هستی. صدای من رو داری؟ بله قربان. درود میگم خدمتتون، خسته نباشید. میگم وقتتون رو زیاد نمیگیرم. امروز ما در منطقه 1 زندگی میکنیم. دور و بر ما رو خلاصه حسابی به قول معروف آتش بازی بود، ولی ما خوشحالیم و ایستادیم و نشستیم و منتظر آخرشیم و اون شروعی که در واقع قرار ما رو سعادتمند کنه. یک خاطره ای من میخواستم تعریف کنم. یک سلمونی ما داشتیم تو محلمون
عباس آقا. صدای منو دارید؟ بله داریم گوش میکنیم. بله. عباس آقا ارادت زیادی به اعلیحضرت همایونی شاهنشاه آریامهر داشتن و همیشه میگفتش که من منتظرم اینا برن، من تاغار ماستوخیا رو، پاتیل عرق رو بیارم بذارم دم مغازم و بین مردم عرق و ماستوخیا رو پخش کنم. مغازه کجاست من بیام؟ تو نیاوران. فکر میکنم دیگه وقتشه، یواش یواش باید تاغار ماستوخیا رو، پاتیل عرق رو آماده کنیم، ببریم بذاریم دم مغازه عباس آقا که هنوزم مغازش هست و سر جاشه، منتها خودش متاسفانه عمرش به این دنیا نبود که این روزا رو ببینه. همین. خیلی هم دم شما سارینا، پیش از این که از هم جدا بشیم یه مقدار از شرایط منطقه یکی که داری توش زندگی میکنی برام بگو، از سرعت اینترنت برام بگو و امنیتی بودن فضا اگر هست. بله، سرعت اینترنت بسیار کنده و قطع و وصل میشه، استیبل نیست اصلا. و دور و بر گفتم همونطور که خدمتتون عرض کردم، دور و بر امروز خیلی انفجارهای زیادی صورت گرفت که خبراش اومد، مثلا از موجده و عرض به حضورتون اونور از میدون نوبنیاد و خلاصه. ولی در این حال هم جو امنیتی که این موتورسواراشون دائم تو خیابون ولن. و من یه چیزی هم حالا اینجا که سوال کردید بگم، من تعجب میکنم، میخوام بدونم که اینا فکر میکنن مثلا ما از موتور سوار ما داره آتیش رو سرمون میباره و نشستیم اینجا و خوشحالیم. من میخوام بدونم اینا فکر میکنن ما از موتور سوارای پیزوری اینا میترسیم. آخه موتورم که رو 2 تا چرخ احتمال داره پنچر بشه، سر بخوره بیفته، زیاد نمیشه بهش اعتماد کرد. بله. سپاسگزارم ازت سارینای عزیزم، رفیق گلم. دیدار ما دم مغازه عباس آقا. قربونت برم. من سری تهران رو بگیرم نیکاشو پرید. ولی از ژاپن یه تماس داریم. کوروش کبیر از ژاپن بهمون زنگ زده. کوروش جان درود بر تو، رو خط برنامه هستی. سلام، خوب هستید؟ به روی ماهت. بر شما. درود به روی ماهت رفیق. درود به شما. با مامانم داشتم صحبت میکردم، تماس قطع شد. بله. زمین و زمان رو به هم دوختم. زنگ زدم به دوستم تهران، این ور اون ور زنگ زد که با آیفونی با هم دیگه حرف زدیم. خدا لعنتش کنه خامنه ای، خدا لعنت کنه جمهوری اسلامی که ما رو اینطوری دور انداخته از ایران. ما که این همه عشق می‌ورزیم به ایران، باید الان توی کشور دیگه باشیم، باید توی یه جای دیگه باشیم. چرا؟ واقعا چرا ما باید اصلا نباشیم تو اون ایران؟ ما که دلمون میسوزه، ما که بالاخره 1000 تا چیز داریم، ما میتونیم کمک کنیم. نمیذارن اینا که. زمان بازگشت به میهن و دست همدیگه رو گرفتن و آبادانی میهن فرا میرسه رفیق. خودتو سرپا نگهدار، امیدت رو از دست نده، روحیت رو حفظ کن. وطن به ماها نیاز داره، به تمام جوانانش، به تمام مردمانش نیاز داره. ایران خانوم مادر هممون حالش بده، ما باید تیمارش کنیم. اگه نتونم برگردم با پرواز مستقیم، پا میشم میرم ترکیه زمینی، پا میشم میرم ایران، خانواده‌مو از اون جهنم نجاتشون میدم. نه دیگه، اون نباید جهنم بمونه. بحث اینه کوروشان، ایران نباید جهنم ایران نباید جهنم باشه. ایران باید جایی باشه که من، شما و بسیاری از ایرانی‌های دیگه به زودی دوباره بتونیم به آغوشش برگردیم و با هم دیگه بسازیمش. فکر فرار ازش نباشیم، فکر این نباشیم که تبدیل به جهنم شده. ما باید این خودمون به دست خودمون، و اینی که میگم خودمون منظورم صرفا این نیست که مردمم فقط میگن مردم چرا نمیگن. خب مردم طیف‌های گسترده‌ای دارن. بله دقیقاً، گروه‌های مختلفی از مردم هستن که اتفاقاً میتونن وظایف مختلفی رو در این شرایط برای خودشون انجام بدن. امید تقسیم وظایف کنن. یه چیزی که به صورت طبیعی اتفاق میفته، من مثلا بعضی وقتا، البته الان خیلی خوشحالم کمتر شده، ولی اون احساس به هر حال در شرایط جنگ هستیم. هیچ کسی، اصلا من عجیبه در دنیا شاید کسی پیدا نشه که جنگ رو دوست داشته باشه یا خواهان جنگ باشه یا لذت ببره از اینکه در شرایط جنگیه.
خب اما خب اگر که ملت ایران هم یه حسی داره، اونم به دلیل که جانیانی که جانش رو در این 4 دهه گرفتن، جانیانی که ایران رو اتفاقا براش تبدیل به محل جنگ کردن در کل این 4 دهه، از اون خوشحاله که نگاه میکنه و نابود شدن این جانی ها رو میبینه. برای همین همیشه میگم این گزینه‌های اخلاقی و وطن و اینا خیلی تشخیص راحته. هر جا دیدین که هر کسی حرف از وطن پرستی زد، ولی بار مسئولیتی که جمهوری اسلامی در وضعیت امروز ما داره رو پایین تر از اسرائیل قرار داد، اونجا این من نمیتونم این رو وطن دوستی و میهن دوستی بدونم. نه تنها عامل این جنگ بوده جمهوری اسلامی و داره بهش دامن میزنه، بلکه 100 برابر بدتر لعن و نفرین برش باد که با این وجود مردم ایران رو بی پناه و بی دفاع رها کرد، برای اینکه حتی توانایی و کارآمدی دفاع از خودش رو نداره، آژیر هشدار نداره، پناهگاه نداره، پدافندم نداره که بتونه از خودش دفاع کنه، هیچ کاری نتونست بکنه، فقط 4 دهه حرف مفت زده و شعار مفت داده و در یک جنگ نابرابر مردم ایران و ایران رو قرار داده. هر کسی که وزن مسئولیت جمهوری اسلامی براش پایین تره نسبت به نقشی که امروز اسرائیل داره، من به هیچ وجه ممکن نمیتونم بگم که این فرد آدم وطن پرستی میتونه باشه. و تینای عزیزم اینم بگیم که جمهوری اسلامی الان در پست های کلیدی و مهمم آدم درست و با کفایت نداره بذاره که به درد مردم برسن. اداره کرده کاملا. شما وقتی فرماندهات یا صهیون و فرماندهات همینطوری در عرض 48 ساعت یکی پس از دیگری با هم دیگه نابود میشن، شما میتونی بفهمی که این سیستم فشل چجوری هیئتی حتی ساختار خودش معلومه، برای اینکه سیستمی که مدرن نیست، نگاه مدرنی نداره، یه سیستم ایدئولوژیک هست، معلومه که انقدر فشل، اصلا این خودش هم فیک و جعلی عذاب در اومد. اینا هنوز دنبال این که در خیبر چجوری کنده شد، نمیدونم فلان چجوری شد، اصلا کاری به جهان مدرن ندارن که توی دنیای عجیب غریبی گمن برای خودشون. امیر از ترکیه به همون زنگ زده. امیر درود بر تو، رو خط برنامه هستی. درود بر شما امید جان. بروی ماهت رفیق. درود بر سینا خانم. درود به شما. وقتتون بخیر. سپاس رفیق. زنده باشید. امید جان، متاسفانه جمهوری اسلامی از اون طرف اسرائیل بهش حمله میکنه، از این ور با مردم دشمنی میکنه. بله. یعنی جواب حملات اونا رو خب زورش به اون ور که نمیرسه که جمهوری اسلامی همیشه لات کوچه‌های خلوت بوده، مردم بی‌دفاع، زنان، کودکان رو همیشه زده دیگه. یه جا که سنبه پرزور میشه یا میرن تو تونل یا شروع میکنن رنگ عوض کردن. همین الان هم که خبر اومد اینترنت رو کردن. بله. از اون طرف بانک‌ها رو از دسترس خارج میکنن. الان من ترکیه هم تمام مردم مشکل دارن که پول بگیرن، بازنشسته کلی اینجا هست، نمیتونن به بانکاشون دسترسی داشته باشن، از خانواده ها بیخبرن و هزاران مشکل دیگه. بله. ولی من تیتروار میخوام یه سری مسائلی رو بگم، واقعا تو دلمه، اینو باید بگم. ما سر و پا گوشیم. آقای اومدن الان رو پس و گفتن که ما نشستیم منتظریم عاقبت اینا رو ببینیم و ذلت اینا رو ببینیم. آره درسته، ذلتمون رو هممون میخوایم ذلت اینا رو ببینیم، ولی این که میگن نشستیم ببینیم این خیلی بده آقا امید. بله. این نشستن خیلی بده. اگه الان نه پس کی؟ شاهزاده فراخوان داد دیگه، منتظر چی هستن مردم؟ میخوان اسرائیل بیاد پرچم بزنه، بعد دیگه اون موقع زورتون به اسرائیل نمیرسه. ملت الان باید پاشید. شاید اینا زبون آدم رو بفهمن، همین ارزشی ها، همین سپاهی ها. اینا زبون نمیفهمن دادا. چرا زبون میفهمن؟ 46 سال زبون ما رو نفهمیدن. مگه زجه های مادر نوید افکاری پشت در زندان رو فهمیدن؟ مگه زجه های مادر مجاهد کورکور رو فهمیدن؟ ولی من میگم با اینا مبارزه کنیم بهتره اینه که بخوایم با یه کشور خارجی که ما با کشور خارجی مبارزه ای نداریم. من موافقم. الان خیلی هم خوشحالم که زدن همه اینا رو ترکوندن، از ته دل خوشحالم و منتظر روزی هم که رهبرشون از تو سوراخ بکشن بیرون و بزنن به زودی. ولی مردم باید پاشن دیگه. کی میخوان پاشن؟ ما هم باید کاری بکنیم. باید موافقم. منتظر چی هستن و تماسایی میگیرن و همه، البته نظر شخصی میشه، ممکنه اشتباه باشه، ولی همه میگن که همه اینا تقصیر جمهوری اسلامیه.
علی آقا امید، من به عنوان کسی که سال 78 تو ماجرای کوی دانشگاه بودم، کتک خوردم، درگیر شدم، سال 88 بودم، البته بعدش دیگه از ایران خارج شدم، ولی تمام اینا بودم و خیلی ها نیومدن پشت ما. قشر خاکستری نشسته، الان باید بازاریا تعطیل کنن و فرار کنن و برن. اون موقعی که کامیوندار اعتصاب کردن، اون موقع چرا تعطیل نکردن؟ اون موقع میگفتن ما اگه یه روز در مغازه رو ببندیم از گشنگی میمیریم از گشنگی. اگه یه روز بازاریه که نمیگفتن، بازاریه که زینب از جمهوری اسلامی. پشت هم دیگه باشیم، دست به دست هم بدیم. الان وقتشه. اگه الان نه پس کی دیگه؟ میخوام تا دقیقه 90 تا آخر کار خود اسرائیل نتانیاهو بیاد همه رو جمع کنه، کشور دو دستی تحویلمون بده. دیگه خودمون چی کار کنیم؟ چه تلاشی بکنیم؟ ما اصلا امیر جان نمیدونیم فردا برامون چه سوغاتی داره، اما چیزی که پرواضحه، من با یه بخشی از گفته‌هات موافقم، ما مردم باید نقش خودمون رو بازی کنیم. یک وظیفه ملی میهنی به گردنمون داریم، به ویژه در شرایطی که میهن دچار جنگ هست و ما باید سعی کنیم فکر کنیم ببینیم چگونه میتونیم با همدیگه از ویرانی بیشتر جلوگیری کنیم. این وظیفه ملی میهنی هر وطن دوستیه، ایرانی و خارجی و آلمانی هم نداره. هر کسی که دلش برای وطنش میتپه باید سعی کنه از ویرانی بیشتر جلوگیری کنه. حالا بشینیم فکر کنیم ببینیم چه از دستمون برمیاد و چیکار میتونیم انجام بدیم. تینا جانم، با سینا صحبت بکنیم، از تهران بهمون زنگ زده. سینا درود بر تو، رو خط برنامه هستی. سلام امید جان، صدامو دارین؟ بله قربان. وقتتون بخیر. درود به شما. من تقریبا از سال 401 که دارم تلاش میکنم با شما ارتباط بگیرم. وای دمت گرم با این پشت کار. من عالی کار کردی. یک سر درگیری مغزه عزیزمون تیر خوردم، سینه منو شکافتن، چه من 3 جا شکست، سر من شکست، مهره 8 کمر من ترک برداشت و تقریبا من 11 روز اوین خوابیدم. به بعد تماس سینا پرید، اگه بتونه دوباره شماره گیر کنه ممنون میشم. بعدم سخت تماس گرفته. آره. یا اگه شمارهش افتاده داریم نمیدونم خودمون شماره گیری نمیدونم اگه میشه، اگه نمیدونم بچهای فنی از اونور من زیاد اطلاعی ندارم. رضا از قزوین بهمون زنگ زده، رو خط برنامه است. رضا جان درود بر تو، گفتنیات رو میشنویم رفیق. زنده باد جمهوری قشنگ، زنده اصلا دست خال بهش نیفتاده. همین فرمون بره جلو یه جمهوری اسلامی دیگه بغلش در میاد، یعنی میشه 2 تا، میشه جمهوری این. عالی گفتی. همین زنده باد و مرده باد و مرگ بر این و مرگ بر اونو گرفتید دستتون، 46 سال یه مش احمق مملکت رو به اینجا رسوندین. های این مرده باد اون زنده باد، این کل منطق شما خلاصه شده تو این 2 تا شعار. دقیقاً. نه؟ دقیقاً. اون مرده بادشون که جنگو کشوند به ایران، مرده بادشون جنگو کشونده به ایران، زنده بادشون هم کلاً به حال خودشون هیچ کمکی نکرده. احمق، برو ببین رهبرت تو کدوم سوراخ قایم شده، بیارش بیرون، بگو یه معذرت خواهی بکنه، شاید نجات پیدا کردید. شاید. چه فازی آخه، زنگ میزنی اینجا مثلا زنده باد جمهوری اسلامی. ما داریم میبینیم جمهوری اسلامی داره تیکه تیکه تموم میشه، اصلا چیزی ازش نمونده دیگه که. زنده باد جمهوری اسلام. باش اون اقتداری که میگن در عرض 5 روز یک روز نتونست، یک روز بعد میگفتن رضا شاه وقتی که متفقین حمله کردن 24 ساعت ارتشش بیشتر. بعد اون موقع روسیه قول بالا، امپراتوری انگلیس از پایین. شما که اسرائیل حمله کرد با این همه دبدبه و کبکبه 8 ساعت بیشتر نتونستید دووم بیارید، اصلا آسمون رو نتونستید نگه دارید که. شما اصلا راجع به این مرده باد و زنده باد اصلا حرف نه. شما فقط بشینید ببینید چی میشه، هیچی نگید. سینا از تهران دوباره تونسته به اون زنگ بزنه. سینا درود بر تو، رو خط برنامه هستی. سلام جان، ببخشید. خواهش میکنم رفیق، شما ببخش ما رو، ما در خدمتیم. من تمام این دردای ممکنه کشیدم. شوهر خاله منو سر درگیری بنزین تو قلعه‌سنخان با 5 گلوله جنگی هم کشتن. ایوا. من سنی ندارم، من دهه 80 هم 24 سالمه، ولی واقعا الان بغض دارم میکنم که این بی‌شرف واقعا دارن میرن. که حداقل من که جوونی اینجا آتیش گرفت، بعد من نسوزن، بعد من بچه‌ای که از من به دنیا میاد، از دوستان من، خواهرهایم به دنیا میاد، اینا از بین نرن. بله. هر روز من سمت شرق تهران دارم زندگی میکنم. همین الان رفتم پمپ بنزین، موتورمو بنزین بزنم، در دشتو زدن، آرمکو زدن، اصلا واسم مهم نیستش این بی‌شرفا بخورم، مردم عادی نخورن.
به من ناراحتم کشورم جنگ شده، من دارم قصه میخوام کشورم جنگ شده. با مردم منن، اون آدم، اون دختر، اون پسر منم. با من ایرانم، ایران منم. این بیشرفا 40 خورده ای سال مثل بختک افتادن رو مملکت من و نمیذارم من نفس بکشم. من هر چی دارم میدوام نمیتونم، هر چی دارم زحمت میکشم نمیتونم. خسته شدم و الان میبینم که اینا دارن از بین میرن، تارمار میشن. واقعا صمیمی دارم خوشحالم. بله میفهمم، من کاملا سینا جان میفهممت عزیزم، کاملا درک میکنم. هیچ اجازه نده که روی شما هیچ قضاوت اخلاقی باشه. من حس شما رو کاملا درک میکنم. اینایی که ملیگرایی کاذب دستشون گرفتن میخوان تو سر شما باش بزنن، هیچ بویی از ملیگرایی نبردن. هدفشون اینه که بریم همگی بپریم تو بغل آخوند. اون زمانی که من تیر خوردم و تقریبا 116 روز من گوشه خونه بعد از آزادی افتادم، مادر من اون موقع زنده بودش و همیشه سینه منو نگاه میکرد، میگفت ان شاءالله بخوره تو سینه تک تک بچه‌هاشون. و الان مادر من 2 ساله که فوت کرده. روحش ای کاش بود این صحنه ها رو میدید، اون روزهای اینها رو میدید و از بین رفتن این بی‌شرف‌ها رو میدید. واقعا یادشون گرامی باشه. سینا جان 24 سالتونه شما و آینده پیش روی شماست. همه چیزم در هر لحظه میتونه تغییر کنه. یعنی اینکه خواهش میکنم که به امید تو با آینده از دست نده. نگاه کن روی مسیر پیش روت و فقط تمرکز کن برای زمانی که همه ما قراره در کنار هم دوباره ایران رو بسازیم. 24 خوش به حالتون 24 سالتون. کاش من الان 24 سالم بود. حالا چی کار بگو هست؟ امید جان من ایرانم که سرطان گرفتم و در حال حاضر در حال جراحیم. توده تماس سینا دوباره پرید. برات آرزو بهبودی میکنم سینای عزیز و دوست داشتنی و به ویژه دوستانی که مثل تو این مریضی‌های خاص و مریضی‌های ویژه رو میگیرن، نیاز به دارو، مراقبت، رسیدگی، آخرین تجهیزات پزشکی، بهترین دکترها، بهترین متخصصا دارن که باید تو میهن ما باشه، چون هم ثروتش رو داریم، هم لیاقتش رو داریم و هم تاریخچه و پیشینش رو داریم. باید باشه، باید به شماها رسیدگی بشه، باید بهترین های جهان جمع بشن برای بهبودی حال شما و این اتفاق میفته. شک نکن یه حکومت ملی میهنی بیاد سر کار، تمام این مشکلات میتونه به زودی برطرف بشه و میهن و هم میهن با یه دل قرص، با یه خیال راحت، با یه نفس باز تو هوای آزاد به زندگیش بپردازه. شک نکنید اون روز نزدیک رفقا. فقط دست همو بگیرید، فقط روحیتون رو حفظ کنید. اون روز نزدیکه، اون روز نزدیکه، اون روز نزدیکه، خیلی نزدیک، خیلی نزدیکه بهمون، خیلی بهمون نزدیکه. بچه‌ها اینجا توی کامیونیتی لطفشون شامل حال ما شده، از همشون سپاسگزارم. اینجا دارن تمام مدت امید، تمام مدت من میبینم، میخونم، دنبال میکنم، هم به ما یاری میکنن، هم تلاشش رو میکنن که خانواده من و تو بتونه بزرگتر و بزرگتر و بزرگتر بشه. من از همشون واقعا سپاسگزارم. نظراتشون رو در طول برنامه اینجا برای ما مینویسن، از مهر و محبت تا نظری که مثلا نسبت به یه تماسی دارن و من خیلی خوشحالم که در این شرایط حساس و بحرانی که همیهنانمون حتی تلفن درست نمیتونن به ما بزنن، اینترنت قطعه، به هر حال به همین شکل ما تونستیم ارتباط رو با هم دیگه حفظ کنیم و نگه داریم. چقدر مهم بود، چقدر هم تعیین کننده بود، به ویژه در این روزها. بله بله دقیقاً. من تماس‌های تلفنیم همه یک جا پرید، اما وصل میشه به زودی. تا تماس‌ها وصل بشه، من این پست علی خامنه‌ای رو که امروز در اکس منتشر کرد و پیام تلویزیونی که یک بار دیگه با هم دیگه مرور بکنیم. در پست در شبکه اکس یه رجزخونی ریز کرده بود، اما خب گفته که ملت ایران درباره جنگ تحمیلی و حتی صلح تحمیلی، صلح رو به کسی تحمیل نمیکنه، میستد. افراد با خردی که تاریخ و ملت ایران را میشناسند. چی شدیم ملت ما یهو؟ تا دیروز امت بودیم که زیادم قابلیت تشخیص و آنالیز نداشتیم که. ملت ایران رو میشناسن، هرگز با زبان تهدید با این ملت سخن نمیگویند. شما پس حواستون جمع کن مردم ایران رو تهدید نکنید. هشدار داده با آمریکا. خامنه‌ای درباره دخالت نظامی واشنگتن گفته هر گونه مداخله نظامی آمریکا بدون شک با خسارتی جبران ناپذیر همراه خواهد. خامنه‌ای احتمالاً این 4 تا از اینا که زنگ میزنن میگن زنده جمهوری اسلامی دور و برشن، اخبار غلط، داده های غلط، یه سری متوهم، بعد میگن آقا از چی میترسی؟ زدیم باباشونو در اینا. بیا اینا F35 که گرفتیم. اونا میگه اینجوری توییت بزنید برای دشمن بگویید که ما پیروز هستیم.
واشنگتن هم واکنش هم به تهدید ترامپ بوده. وی ضمن رد درخواست تسلیم بی قید و شرط ترامپ سخنان رو تهدیدآمیز و مضحک خواند و اظهار داشت که این نوع تهدیدات تأثیری بر اراده ملت ایران نبوده شماست. اراده ملت ایران دیدن خاری، کوری و خفیفی شماست. اراده ملت ایران اینه. اون چیزی که تو داری میگی اراده امت ذوب در ولایته که 1% هم بیشتر نیستن. اینو بستش نده ملت ایران. اتفاقا من تو قسمت قبلی که بودیم با سالومه این رو بخش از پیامش رو خوندم. تقریبا میشه گفت در 3 خط پیامش 3 بار نام از ملت ایران بود و اشاره کرده بود به تاریخ ایران. شما اگر که بررسی کنید سخنرانی های این رو در بیش از 3 دهه بشمار ببین چند بار گفته ملت، چند بار حرف از ملت ایران زده. همیشه بحث امت ایران براش بوده. حالا الان دست به دامن ملت شده. از طرف دیگه هم یه سری تبلیغات ملی گرایانه میگم کاذب اینا شروع کردن و ما هم در شبکه‌های مجازی منوتو، اینستاگرام، فیسبوک، شبکه ایکس، تلگرام این رو پست کردیم که یه تغییر برند داده کلا صدا و سیما و میتونیم ببینین که خب ما گفتیم دیگه نیروهای مسلح جمهوری اسلامی الان تبدیل شدن به چی؟ نیروهای مسلح ایران. روش هم مرتب داره تاکید میشه. عنوان جمهوری اسلامی رو برداشتن گذاشتن نیروی مسلح ایران. البته که ارتش رو من میخوام جدا کنم. پشت مجری برنامه یک تصویر بزرگ از رستم شاهنامه. دیگه در خیبر نمیذارن. دقیقاً دیگه ذوالفقار نمیذارن. دیگه رستم و سهراب چهره‌های مذهبی رو همیشه تو پس زمینه میذاشتن. از طرف دیگه شبکه خبرشون همکارانم به من اطلاع دادن که از صبح یه سری خارجی رو نشون میده که پرچم فلسطین و جمهوری اسلامی هم دارن، احتمالاً دارن از اینا حمایت میکنن، ولی دریغ از این که یک تصویر از ایران بخواد نشون بده، دریغ از این که یک تصویر نشون بده اصلا به کسانی که در خانه ها نشستن. آمار آسیب دیدار من نمیتونم درارم دقیقشو. هی دارم میگردم هی از این سایت به اون سایت، از این خبرگزاری به اون خبرگزاری. آقا چند تا از هم میهنای من جان باختن، چند نفر زخمی شدن، تو چه شرایطی هستن، آیا دارو براشون هست، آیا بیمارستان مجهز براشون هست، آیا خون باید اهدا بکنیم، نباید اهدا بکنیم، کجا باید اصلا هیچی نمیگن، اصلا هیچ. بعد یکی از مسئولانش اومده گفته در پی بمباران‌های اسرائیل 60 حیوان بیگناه جان خود را باختن. آخه هیچی ندار. اونی که اسید به سگا تزریق میکرد من بودم. اونی که برای روسا تور شکار میذاشت ایران میومدن بزهای کوهی ما رو، حیوانات و گونه‌های دیگه جاندار شکار میکنن میبرن، منم. الان حیوانات بیگناه، سگی رو که تو دیروز میگفتید نجسته، سگگردی نباید، اصلا معلوم نیست این واژه کجا اومده سگگردی. اینه میمونه که اصلا یکی بچه‌شو از خونه ببرین بگن بچه‌گردی نباید، یعنی چی؟ الان حیوانات بیگناه جان باختن، شما اسید تزریق کردید، شما دست سگو میشکنید میبرید برای دعانویسی. ای بابا. چند تا خبرم امید جان اجازه بده که لحظاتی پیش خودمونم منتشر کردیم در صفحات مجازی من و تو. اولا دونالد ترامپ در گفتگو با خبرنگارا در واشنگتن باز هم بار دیگه تاکید کرده به تسلیم بدون قید و شرط اشاره کرده، همون مطلبی که دیروز هم در شبکه خودش تروث سوشال منتشر کرد و علی خامنه‌ای هم به همون واکنش نشون داد. در مورد این پرسشی که در ارتباط با توافقم بوده گفته توافق خیلی دیر شده و مقامات جمهوری اسلامی میخواستن به کاخ سفید بیان. همچنین اضافه کرده که رهبران جمهوری اسلامی قبلا مانند قلدرهای حیات مدرسه رفتار میکردن، دیگه چنین نیست. یعنی تحقیری از این بالاتر نیست که حتی جهان به ژست‌های پوچ و بی‌معنی شما پی برده. من واقعا فکر میکنم حتی اسرائیل هم با تمام اشراف امنیتی که داشته از این ناکارآمدی و میزان فشل بودن اینا در رویارویی، یعنی اینا نشستن مثلا 2 سال برنامه ریزی کردن برای این عملیاتشون. باور کن اینها هم شگفت زده شدن که جمهوری اسلامی حتی آژیر خطر برای شهرونداش نداره. من مطمئنم یعنی این مایه شگفتی، اینو باید به جهان مخابره کرد، این رو باید به رسانه‌های بین المللی در همه جای جهان باید این رو با صدای بلند گفت که رژیمی که بیشتر از 4 دهه تمام سیاستش، عملکردش، هزینه‌هایی که شده رو بر مبنای محو یک کشور دیگه گذاشته،
اما فکر اینو نکرده که یه آژیر خطر حتی داشته باشه که اگه اون کشور خواست بهش واکنش نشون بده. عملاً حتی تو همین مدت چند ماه چند تا موشک پاره بود انداخته بود سمت اسرائیل. حالا بله یکیش خورد تو سرپل ضحاک و بیچاره نه یه قربانی هم داشت از بین همین اعرابی که در اسرائیل زندگی میکنن. بله دقیقاً اینا رو اونجا شلیک کرد. حتی بعد اونم پیش خودش فکر نکرد که اگه اسرائیل بخواد به من یه پاسخ بده من باید آژیر هشدار بذارم، من باید 2 تا پناهگاه بسازم خیر سرم. اصلا تو مردم ایران که برات مردم نیستن، برای همون ارزشیات و خانواده اون ارزشیاتون پناهگاه درست کنید. آژیر خطر بذار برای همین بچه بسیجیایی که ول کردی و خانواده‌های این بچه بسیجیایی که اونجا هستن. من میدونم من هیچ انتظاری از یک حکومت که مافیای اشغال کرده ایران و هیچ انتظار همدلی با مردم ایران ندارم. برای همینم هیچ وقت از اینا درخواست انسانیت رو بیان، ولی برای خودشون دارم میگم، برای اون کسایی که هنوزم کنار اینا وایستادن، هنوز میرن تو خیابونای ایران جلوی بانک وای میستن اینجوری تا از اینا به یه شکلی دفاع کنن. بر شما دارم میگم یه نگاهی به خودتون بندازین بابا، واقعا یه نگاهی بنداز ببین خواهرت، مادرت، بچت که تو خونه هستن کی میفهمن که یه جا بمب افتاده اگه اسرائیل خودش اعلام نکنه که ما داریم این منطقه رو میزنیم؟ واقعا شما این بسیجی‌ها و ذوب در ولایت‌ها و این مده‌ها اینایی که جمع میشن دور هم سین میکنن، اینا همشون کالای مصرفی هستن برای نظام. یعنی اینا رو ازشون سپر درست میکنه، اینا رو میفرسته جنگ، اینا رو بهشون میگه تو مدافع حرمی، مخشون رو میزنه میفرستشون این ور. اینا همه کالای مصرفی نظام هستن. وگرنه اون کسایی که براشون مهم بودن خانواده درجه یکشون بوده که با خودش برده تو پناهگاه. والا برای خودتون پناهگاه نذاشتن، برای خود شماها همینایی که قراره که شما، البته اینم آدم باید بگه دیگه، وقتی اینا بلندترین فرماندهانشون در ظرف 48 ساعت نابود میشن دیگه، برای اون رتبه های پایینیشون مثلا چه کارو چه میتونستن چه سازوکاری رو فکر کنن بهش. در ادامه همون خبرم بگم که دونالد ترامپ به یه پرسشی که ازش پرسیده بودن بنیامین نتانیاهو، در ادامه در پاسخ به پرسشی که گفته به بنیامین نتانیاهو که ادامه بده، ترامپ افسوده و مرد خوبیه، کارهای زیادی انجام میده، کشور خودش رو داره با او ناعادلانه رفتار میکنن، او در میانه یه جنگه و باید با این چرندیات هم دست و پنجه نرم کنه. این مسخره است. وزیر دفاع ایالات متحده آمریکا اومده گفته که وزارت دفاع آماده اجرای هر تصمیم ترامپه. به به. یعنی این شرایطیه که امروز ایران اینجا قرار داره. میگم به به، دارم از ارتباطات و هماهنگی بین افراد و ارکان نظامی و دولتیشون میگم ها. ببین یک برنامه‌ای دارن، پلن دارن، یک اصولی رو پاش وایسادن، از قبل برنامه‌هاشون رو چیدن، خودشون آماده و الان میاد خیلی مصمم اعلام میکنه که ما آماده هر گونه تصمیم گیری هستیم. یعنی پلن A، B، C و D مون رو چیدیم، آماده ایم، شما فقط بگو چی کار بکنیم. آدم لذت میبره واقعا. ولی ای کاش این شاخشونه رو در قبال یه جوری نمیشد که برای ایران ما بخوان بکشن. اینم از جمهوری اسلامی داریم، اینم از آخوندهایی داریم که 46 سال هی انگشت کردن تو لونه زنبور، ما تو رو نابودت میکنیم، مرگ بر تو، مرگ بر اون، ما پیروزیم، هی پرچم اینا تیسن، پرچم اینا تاش شده. این موشک برجام امضا کردن، یادمون نره برجام امضا کردن، یه هفته بعدش موشک روش نوشتن مرگ بر اسرائیل فرستادن رفت. 20 خورده سال دنیا هی با اینا میگه که چسبونده بودن رو موشک رو کنده میشد. 20 خورده سال دنیا داره باهاشون مذاکره میکنه که نکن این کارو نکن. 20 خورده چقدر دیگه، چه کار باید کرد با اینا؟ بعد وقت اسماعیل بقایی یه خبر دیگه هم که به نظرم جالب بود اومده بود گفته بود که آژانس انرژی بین‌المللی اتمی با گزارشی که داد بهانه داد دست اسرائیل که حمله کنه. بله. یعنی این یا دوری از واقعیت خود رو به نادانی زدنه که شما 4 دهه داری میگی روز شمار میذاری یه کشور دیگه نابود بشه، دور تا دور اون کشور نیروی نیابتی گذاشته بودی، تمام پول و ثروت مردم رو ریختی که حالا اونام نابود شدن. همین نیمه جانی که از حزب الله افتاده جرأت نمیکنه نفس بکشه الان بخواد در دفاع از تو حرفی بزنه. یه توف سمت اسرائیل پرت نکرده. دقیقاً یه توف سمت اسرائیل در این مدت. بقیه‌شون که همه نابود شدن. چی شد تمام گروهایی که شما در عراق داشتین و در این کشورهای اینور و اونور داشتید؟ خب
واقعا برام خیلی حرفه که از کجا اومدم. وقت این اومده میگه که گزارش آژانس انرژی بین‌المللی اتمی بهانه داده اسرائیل حمله کرده. شما اصلا باعث حکایت همین است که امروز میگن وطنم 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 ایران. هر کی اینو گفت اول ازش بپرسین کی مقصرتره، اصلا مقصر اصلی کیه، بعد ازش بپرسین که خب بگو ببینم تو واقعا دچار خشم نیستی از این که نه تنها جمهوری اسلامی ما رو اینجا گذاشته بلکه مردم ایران رو بی‌پناه و بی‌دفاع کرده در این شرایط. تینا اون کسایی که الان وطن میکنن و از این ولایتی و اینا هستن، من نه یه کسایی هستن که ممکنه ظاهرا هم ولایتی نباشن. هر کی که الان داره وطن میکنه، من دوست دارم بفرستمشون به مصاحبه اون خمینی دجال بنیانگذارشون که داشت راجع به حمله متفقین به ایران صحبت میکرد و میگفتش من به چشم خود دیدم که لشکرهای کشورهای دیگه آمدند و به ایران حمله کردند و مردم خیلی نگران و ناراحت بودن، اما من خوشحال بودم چون میدانستم که به ملت کاری ندارن، رضا شاه را میخوان ببرند. الان دقیقاً همون اتفاق داره میفته. عجب. هست، صداش هست، برات پلی میکنم، دارمش، حتما بعد برنامه برات پلی میکنم و اگه بتونیم اصلا پخشش کنیم که خمینی با زبون خودش با همون ادبیات ضعیف و دست و پا شکست و مبهمش میگه که من خیلی خوشحال بودم که متفقین به ایران حمله کردن دهه 20 شمسی چون میدونستم که رضا شاه میخوان ببرن و اصلا عالی بود. اون موقع وطن معنا نداشت. بعد همین بنیانگذار مگه ما آدمای ملی میهنی نمیخوایم، ما آدم مسلمان میخواهیم، آدم ملی میهنی به درد ما نمیخورد. الان چی شده؟ پا بذارید جای پای بنیانگذارتون، سر حرفتون وایسید دیگه. الان رستم و سهراب و آرش و کوروش ایران و چندید با خودتون. تینا اینو بگم، نت کاملا آخوندی شده که بچه‌ها نوشته بعد میگن چرا از پوت شدن این تروریستای گروگانگیر خوشحالید؟ ارتباط و بستر اینترنت نیاز اساسی مردم در زمان بحرانه. اینا میزنن قطع میکنن. یکی دیگه رفقا نوشته میخواستم بگم تلفن ها رو هم بستن، نمیشه از خارج کشور به هیچ شکل با خانواده تماس گرفت، هم مستقیم از سیم کارت AT&T احتمالاً آمریکا هستش. سعی کردم هم سرویس های تماس بین المللی مثل گوگل وایس و غیره. میخواستم ازتون بخوام اگر راهی بلد هستید که میشه با ایران تماس گرفت اطلاع رسانی کنید و منتشر کنید. مهر تایید بر گفته رفیقمون تماس‌های تلفنی ما که یک بار قطع شد و دیگه نیومد. بله اینا میخوان واقعا ببین اینم دوباره انتقام این تحقیری که شدن دارن از مردم ایران میگیرن. میخوان مردم ایران نصف عمر کنن که نتونن عزیزانشون، خانواده هاشون باشون نتونن ارتباط بگیرن، نتونن تماسی برقرار کنن. این نمونه بارز. این فقط فکر نکن برای اینه که حالا ارتباط نگیرن، حالا یه جایی مثلا تجمعی نکنن، اعتراضی نکنن. این در واقع آزار دادن مردم در شرایطی که بیشترین میزان فشار و استرس روشون هست، دارن آزارشون میدن که خانواده از خانواده دیگه نتونه خبر بگیره. من و شمایی که اینجا نشستیم نتونیم با خانوادهمون خبر بگیریم. داره از ایرانیا انتقام خودش رو، طبق معمول داره از ایرانیا انتقام خودش رو میگیره. بله من جا داره یک اشاره هم بکنم به زندانیان سیاسیمون که در بند هستن، بانو فاطمه سپهری، بچهای اکباتان و دیگر عزیزان، خانواده‌های دادخواه و داغدار. اونا رو فراموش نکنیم بچه‌ها. در این بلبشویی که اتفاق افتاده اونها در بند هستن، پشت دیوارهای سیمانی، پشت میله، بیخبر از خانوادهشون، قطعاً بیخبر از اتفاقاتی که داره بیرون میفته، یا اخبار برعکس و وارونه در زندان منتشر میشه مثل خبرگزاری صدا و سیما که به جامعه که داره میبینه چه اتفاقی میفته اخبار دروغ میده. اونها رو فراموش نکنید، هوای اونها رو هم داشته باشید، نامشون رو صدا بزنید. اونهایی که به خاطر ما اقدامی کردن که الان پشت میلو تو سلول هستن، کمترین حقشون اینه که ما یادشون رو زنده نگه داریم، ما فراموششون نکنیم و ما در صدد باشیم که هرچه زودتر از زندان رها بشن. اینو خواستم بگم که در جریان باشید. سپاسگزاری ویژه بکنم از سیمین برای همیاری که انجام داده و همینطور از آر که نوشته دوستان هم میهن داخل ایران. از 3 روز پیش ایلان ماسک سراسر ایران رو تحت پوشش کامل استارلینک قرار داده. در صورت دسترسی به تجهیزات مربوطه میتوانید به طور رایگان و بدون محدودیت برای ارتباطات آزاد استفادهش کنید. ما تا آخر در کنار همین، من نمیتونم صحت این خبر رو بکنم، ولی اگه بچه‌ها میدونن، آگاهی دارن و راههای وصل شدن به استارلینک رو بلد هستن، اگر این امکان هست واقعا میتونن آگاهی رسانی کنن که ما پخشش کنیم و به گوش دیگر هم میهنان برسونیم که بتونن از این سیستم بهره ببرن.
یکی از رفقا نوشته چطور میشه وصل بشیم، آموزش بدید لطفاً. نمیدونم، من تا حالا خودم وصل نشدم، تجربهش رو ندارم، نمیدونم چی بگم. تقاضا میکنم از بچه‌ای که این کار رو انجام دادن یا بلدن یا فکر میکنن میشه به گونه‌ای، یا یه سری از دوستان میگن اصلا نمیشه، این یک شایعه بیش نیستش، من نمیدونم واقعا. آگاهی رسانی کنید به هم دیگه که اگر شایعه است وقتمون رو هدرش نکنیم، اگرم میشه واقعا راهی داره که اون راهو به بقیه آگاهی رسانی کنن، بچه‌ها بتونن بهره ببرن. ببین البته یه تعدادی اپ هایی هستش که وقتی که اینترنت قطع میشه دوستان میتونن، البته باید اپ ها رو در اون زمانی که اینترنت داره اون مدت کوتاه فعال کنن. ولی یه مسئله که میخواستم بگم اینه که یه عده‌ای صحبت از استارلینک میکنن و اینکه خب یه اپ هایی وجود داره که از طریق اون اپ ها عزیزان ما میتونن به استارلینک وصل بشن به راحتی. چنین من حالا اطلاعاتش رو چون کارشناسانی بودن که ما باشون صحبت کردیم، بله. این امکان پذیر نیست. منم نیست. بله امکان پذیر نیست. چه خوب که پس صحبت که داری میگی، بگو بچه‌ها در جریان باشن. آره نه چنین چیزی امکان نداره. شما اصلا اگر که این ریسیور رو نداشته باشید، خیلی فکر میکنن که این از طریق ماهواره دیگه به راحتی مستقیم میاد رو گوشی و میتونن وصلشن از طریق اپ، اما چنین چیزی امکان نداره. اطلاعات نادرسته. خواهش میکنم اطلاعات خودتون رو در اپی برای وصل شدن به استارلینک وارد نکنید. اگر واقعا اون دستگاهی که دیشه، بله اون دیشی که بعد وصل بشی رو ندارید، از این اپ ها استفاده نکنید. همینجوری نمیشه وصل شد. بله. و ما در این باره بچه‌ها به من اطلاع دادن که یک متخصص قرار دعوت بکنن که برامون صحبت بکنه، آگاهی بیشتر رو بهمون بده که اصلا چگونه هستش، چجوری کار میکنه، چجوری کار نمیکنه، که درگیر شایعات و فضاسازی ها نشید. ما در این بخش از شما رفقا جدا میشیم، میریم پیش علی همدانی با آخرین داده ها. نیم ساعت 45 دقیقه دیگه برمیگردیم، تماس‌های پرمهر شما رو دنبال میکنیم که تا اون زمان امیدوارم بشه ارتباطات وصل بشه از درون که ما بدونیم چه خبره. این شما، این علی همدانی خستگی ناپذیر. سلام بر شما. ساعت 16:15 به وقت لندن، 6:45 شامگاه به وقت ایران. ساعت بسیار پرخبری گذشته. لحظاتی قبل دونالد ترامپ که در بیرون کاخ سفید صحبت می‌کرده، در پاسخ به پرسشی درباره جنگ اسرائیل و جمهوری اسلامی گفته مذاکره کنندگان جمهوری اسلامی پیشنهاد دادند که ممکن است به کاخ سفید بیایند اگرچه این کار دشوار شده. او همچنین گفته مطمئن نیست که این جنگ تا چه زمانی طول خواهد کشید و با توجه به اینکه پدافند هوایی جمهوری اسلامی نابود شده. آقای ترامپ در پاسخ به سوال دیگری در همین مورد گفت جمهوری اسلامی حتی پیشنهاد داده بود که مقاماتی را برای مذاکره در مورد برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی به کاخ سفید بفرستند تا به حمله هوایی اسرائیل پایان دهند، اما افزود که اکنون این کار بسیار دیر شده. آقای ترامپ گفته من گفتم که برای صحبت کردن خیلی دیر شده، ما ممکن است ملاقات کنیم. بین الان و یک هفته پیش تفاوت زیادی وجود دارد. اینطور نیست؟ تفاوت زیادی. این در حالی است که دونالد ترامپ روز گذشته در 2 پست در شبکه اجتماعی تروث سوشال از جمهوری اسلامی خواست بدون قید و شرط تسلیم شود. او همینطور به خامنه‌ای گفت که می‌داند کجا مخفی شده. همزمان به گزارش رسانه‌ها از صدای انفجار مهیب در تهران و بلند شدن ستون دود در نقاط مختلف، ارتش اسرائیل اعلام کرده که نیروی هوایش در حال حملاتی به اهداف نظامی در پایتخت ایران است. اسرائیل کاتس وزیر دفاع اسرائیل در شبکه اکس نوشت که ساختمان امنیت داخلی که بازوی مرکزی سرکوب رژیم است نابود شده. منظور آقای کاتس به ساختمان فرماندهی فراجا در نزدیکی میدان ونک است که تصاویری از دود در نزدیکی آن در فضای مجازی منتشر شده. این ویدیو را نگاه کنید. ساختمان نیروی انتظامی
در حالی که مقامات جمهوری اسلامی و رسانه‌های رسمی هنوز به این گزارش واکنشی نشان ندادن، اگرچه برخی از خبرگزاری‌های حکومتی گفتند که ساختمان هلال احمر هم در همین نقطه قرار گرفته، اما بررسی‌ها نشان می‌دهد که این ساختمان با فاصله از محل فراجا قرار دارد. پیشتر هم همونطور که به شما گفتم تصاویر دود بسیاری از نقاط مختلف تهران از جمله در شرق و شمال شرق تهران از جمله از لویزان گزارش شده. اگر ویدیویی داریم در این زمینه تماشا می‌کنیم. یکی دیگه همین الان تهران پارس هم زدن. صنایع دفاع لویزان رو زدن. نارمک ساعتی چه؟ پشت کوه فکر کنم خوجیر یا همون پارچین باشه. خیلی سنگین دارن میزنن. نارمک شرق تهران تقریبا ساعت 4. بمباران هوایی اسرائیل از سمت غرب باید باشه، میگن نوبنیاد. در حالی که امروز از ساعت نخست بامداد تهران در آتش و انفجار غرق بود، علی خامنه‌ای از مکانی ناشناس با ویدیویی که کیفیت درستی نداشت گفت که تسلیم نخواهد شد. اخیراً رئیس جمهور آمریکا زبان به تهدید گشوده، ما رو تهدید میکنه، هم تهدید میکنه هم با یک بیان سخیف و غیر قابل قبولی از ملت ایران صریحاً میخواد که بیایید تسلیم من بشید. وقتی انسان این چیزها رو مشاهده میکنه واقعا تعجب میکنه. اولا تهدید رو به کسی بکنن که از تهدید اونها میترسه. ملت ایران نشان داده که در مقابل تهدید کنندگان دچار ترس نمیشه. تصاویری که دیدید تصاویری بود که علی خامنه‌ای لحظاتی قبل از طریق رسانه‌های رسمی جمهوری اسلامی منتشر کرده بود برای تحلیل آنچه که او گفته و تفاوت لحن او در طول روزها و هفته‌های گذشته. به زودی گفتگویی انجام خواهیم داد، اما به دلیل زیاد بودن تعداد خبرهای فوری اجازه بدید من به شما بگم که در قزوین هم لحظاتی قبل انفجاری گزارش شده. میتونیم ویدیوی این انفجار رو تماشا بکنیم. ویدیویی که می‌بینید از قزوین به دست ما رسیده. 8 خرداد ساعت حدود 4 مدرسه زنجان مدرسه نختایر سبا. خدا در حالی که اسرائیل امروز در چند بیانیه گفته که پایگاه‌های اصلی سنتریفیوژی و تأسیسات هسته‌ای جمهوری اسلامی و همینطور دانشگاهی افسری دانشگاه امام حسین رو که متعلق است به سپاه پاسداران مورد هدف قرار داده. گزارش‌ها همینطور از حمله به فراجا، ساختمان فراجا در بالای میدان ونک بود، اما همونطور که می‌بینید در شهرهای دیگر ایران هم این انفجارها و حملات ادامه داره. ممکن است گفته می شود که آنچه که اتفاق می‌افتد در نقاط مرکزی ایران متعلق باشد به پرتابگرهای موشک جمهوری اسلامی که از اونها استفاده می‌کنه برای حمله کردن به اسرائیل یا پدافندهای هوایی حکومت اسلامی. از پادگان میثمی کرج هم تصویری به دست ما رسیده که این پادگان هم مورد حمله اسرائیل قرار گرفته. تصویر بسیار کوتاهی بود. در کرج بمانیم. از مهرشهر کرج هم تصویری دریافت کردیم از فرودگاه پیام که در مهرشهر کرج از فرودگاهی نظامی و قدیمی که آن هم مورد حمله قرار گرفته.
بله، تصاویری که نگاه میکنید تصویر آسمان مهشهر هست که در دود غرق شده. فرودگاه پیام مهشهر همونطور که تماشا میکنید فرودگاه نظامی و قدیمی در مهشهر که مورد حمله و اصابت حملات هوایی اسرائیل قرار گرفته. اما همونطور که به شما گفتم علی خامنه‌ای بعد از آنکه روز جمعه ظاهر شد تا درباره حملات اسرائیل به خاک ایران صحبت بکند، امروز از نقطه نامعلوم پیامی فرستاد بعد از آنکه دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا و وزیر دفاع اسرائیل و مقامات اسرائیلی او را تهدید کردند، او را دیکتاتوری بزدل خواندند و با انتشار تصاویری از صدام حسین که سربازی آمریکایی او را از سوراخ زیرزمینی بیرون می‌کشید به او گفتند پایان دیکتاتوری چنان است. با نجات بهرامی صحبت کنیم. آقای بهرامی، من مطمئن هستم شما پیام خامنه‌ای را امروز دیدید. آیا تفاوتی در لحن او می‌دیدید؟ درود بر شما و مخاطبان برنامه. نه، کاملا قابل پیش بینی بود که درخواست تسلیم خامنه‌ای چه از طرف اسرائیل و چه از طرف امریکا با موافقت خامنه‌ای مواجه نخواهد شد. در حقیقت خامنه‌ای میراثدار یک ایدئولوژیه که در چنین مواقعی دست خودش رو برای هر گونه مصالحه و برای هر گونه توافق و هر گونه انعطافی که حتی ممکنه به قیمت نجات جان خودش و حکومتش تموم بشه دستش رو میبنده. اون سابقه طولانی و خیلی پررنگ و غلیظی که از ایدئولوژی پراکنی خامنه‌ای داشته دقیقاً در چنین مواقعی اگر بیاد و تسلیم رو بپذیره همون لحظه مرگ سیاسی خودش و حکومتش رو رقم زده. حتی در ماهای پیشین هم که بحث مذاکره با امریکا مطرح بود، یک موردی مثل جمع شدن کامل غنیسازی در خاک ایران، حتی سپردن این غنیسازی به یک کنسرسیومی متشکل از کشورهای دیگه که خود جمهوری اسلامی هم در اون کنسرسیوم حق غنیسازی داشته باشه، حتی در این حد هم عقب نشینی برای ایدئولوژی خامنه‌ای، برای حکومت جمهوری اسلامی کشنده بود و نپذیرفتن. با اینکه خب پیش بینی شاید نمی‌کردن که به این شدت و حدت مورد حمله قرار بگیرن، اما به هر حال احتمال بمباران تأسیسات هسته‌ای از چند ماه پیش کاملا جدی بوده، کاملا مطرح بوده و در این حال خامنه‌ای اینو نپذیرفته. من فکر می‌کنم این مسئله‌ای که حاصل تلمبار یک اشتباه تاریخی و یک راه خطایی بوده که در طول چندین دهه از طرف جمهوری اسلامی طی شده و الان به این نقطه رسیده و چاره‌ای جز این نیست. خامنه‌ای یا باید کشته بشه یا از کشور فرار کنه که شیرازه جمهوری اسلامی از هم بپاشه. چقدر شما همینجا ببخشید برای اینکه می‌خواستم در همین زمینه ازتون سوال کنم، معذرت می‌خوام وسط حرفتون اومدم، چقدر شما حرف دونالد ترامپ رو جدی می‌گیرید که گفته مقامات ایرانی باهاش تماس گرفتن، گفتن حتی حاضرن به کاخ سفید برن، ممکنه با جی ونس دیدار بکنن، ما نمیگیم مذاکره همچنان وجود داره اما دیر شده، حالا با هفته قبل فرق میکنه. به هر حال پیام‌هایی که آقای ترامپ هم میفرسته پیام‌های ضد و نقیضی هستش. آیا واقعاً در صورتی که حتی همین حالا با یک پرواز اختصاصی عباس عراقچی به آمریکا برود، جی ونس به تهران، این مشکل حل میشه؟ اول من این سوال شما رو جواب بدم که اتفاقا این هم با رفتارهای سابق جمهوری اسلامی سازگاره. اینکه خامنه‌ای از این طرف بر شیپور جنگ و مقاومت بدمه و از اون طرف تیم دیپلماسی دولت رو بفرسته دنبال راههایی که من در چند روز گذشته دیدیم که چندین بار این مسئله، خب وزیر خارجه قبرس لو داد، عمان و قطر گفتن که جمهوری اسلامی از ما خواسته وساطت کنیم و الان که شما این برنامه رو ضبط می‌کنید اتفاقا خبری منتشر شد مبنی بر اینکه چندین هواپیما از کرمان ایران به عمان رفتن. بله، خبرگزاری رویترز گفته. بله اینم نشسته. این هم گرچه کاملا نمیشه مرتبط با بحث دیپلماسی و گفتگو این رو تلقی کرد، ولی احتمال خیلی زیادی وجود داره که این به همین دیپلماسی مربوط باشه. یک جوری بدنه ای از، یعنی رگه هایی از جمهوری اسلامی که همون دولت باشه این پیغام رو به امریکا خواسته باشن بدن که ما حاضر هستیم حتی اون شروط شما رو بیاید روش صحبت کنیم، حالا نه اینکه از راه دور بگن بله ما کاملا تسلیم میشیم، ولی یه چیزی نزدیک به تسلیم شدن رو القا کرده باشن به امریکایی‌ها و اونا رو مجاب کرده باشن که حداقل یک بار دیگه، یک دور دیگه اینا مذاکرات رو برگزار کنن، شاید به نجات جمهوری اسلامی منجر بشه. این به نظر من با رفتارهای قبلی جمهوری اسلامی هم سازگاره، حتی رفتارهایی که در دوران حسن روحانی شاهد بودیم. هر زمانی که جمهوری اسلامی تحت فشار بود خامنه‌ای کار خودش رو میکرد، ولی خب دستگاه دیپلماسی رو هم
رها میکرد که مثلا جلو برن، اگر موفقیتی بود مال کل نظام باشه، اگر شکستی باشه این رو بر سر دولت و رئیس جمهور آوار کنه. من فکر میکنم علیرغم این اتفاقات بزرگ، حداقل در ششمین روز جنگ هنوز خامنه‌ای داره همون چارچوب‌های رفتاری خودش رو سفت و سخت رعایت میکنه. یعنی هنوز مجاب نشده که در نهایت خودش و ایدئولوژیش رو و این چارچوب رو بشکنه و یک فرد دیگه‌ای بشه، یک چهره دیگه‌ای از خودش رو به نمایش بگذاره. ولی فکر می‌کنید موثر باشه این شیوه حالا؟ خیر، دیگه الان من فکر میکنم به نقطه‌ای رسیده مسئله، مخصوصا اینکه خب غیر از اینکه اسرائیل اون تردیدها رو کنار گذاشت و با تکیه بر تجربه‌ای که مخصوصا در ارتباط با حزب الله لبنان داشت، متوجه شد که از راه دور جمهوری اسلامی ممکنه یک هیمنه‌ای داشته باشه، ولی وقتی نزدیک بشم اینجوری نیست. خود اسرائیل رو متوجه شد. ولی نکته مهم اینه که جامعه جهانی هم در این 6 روز جوری موضع‌گیری کرده که انگار ناخرسند نیست. اینکه فکر میکرد مواجهه اسرائیل و جمهوری اسلامی یک آتش خیلی بزرگ و جدی رو در منطقه و در جامعه بین الملل شعله‌ور کنه، مقاومت جمهوری اسلامی سرسختانه باشه، ولی حالا که دید جمهوری اسلامی به این راحتی داره میشکنه، من فکر میکنم جامعه جهانی هم به صورت کلی، حتی کشورهای منطقه، بعدشون نمیاد این مسئله یک بار برای همیشه حل بشه. ما رئیس جمهور آلمان رو داشتیم که کاملا روز گذشته جوری صحبت کرد که خرسندی خودش از این اتفاقات و از این حملات اسرائیل و اینکه داره معضل هسته جمهوری اسلامی رو به تنهایی و به جای همه اونها داره حل میکنه، خرسندی خودش رو ابراز کرد. و یا در نقطه مقابل ما اینها شاید تصورشون این بود که کشورهای مثل چین و روسیه خیلی جدیتر جلو بیان و در کنار جمهوری اسلامی قرار بگیرن. این هم بسیار برای جمهوری اسلامی ناامید کننده بود. اینا تنها حرکتی که کردن خارج کردن سریع اتباعشون از تهران و از ایران بود و همه متعجب شدن و این مسئله به این که یک اجماعی حاصل بشه مبنی بر اینکه سکوت کنن تا اسرائیل کار خودش رو تمام کنه، به این اجماع به نظر من کمک کرد. مسئله الان دیگه با این حرکت‌های کوچیک دیپلماتیکی که از پیش برای امریکایی‌ها و مخصوصا برای ترامپ که دیگه در صحبت‌های امروزش کاملا دیدیم، دیگه این دست رو شده و این تلاش برای وقت کشی، تلاش برای فریب دادن دیپلمات‌های آمریکایی به نظر من دیگه کار نمی‌کنه. آقای بهرامی، سوال آخرم از شما. به هر حال جمهوری اسلامی همچنان تهدید میکنه. ما تا اینجای کار آنچه که جمهوری اسلامی کرد رو بر اساس تحلیل کارشناسان مستقل حتی ضد اسرائیلی جمهوری اسلامی موفق نبوده، اولا در حفاظت از خاک ایران و دوم در حملاتی که انجام میده. اما تهدیداتی مثل این که اگر آمریکا دخالت بکنه پایگاه‌های نظامی و کشورهای میزبان این پایگاه‌های آمریکایی رو مورد هدف هم ممکنه جمهوری اسلامی قرار بده، تنگه هرمز رو مینگذاری بکنه، تأسیسات آب شیرین کن رو در عربستان سعودی مورد هدف قرار بده، صادرات نفت عربستان رو چنان که در سپتامبر 2009 با حملاتی که انجام داد به هر حال به آرامکو دچار مشکل کرد. چقدر جمهوری اسلامی الان اولا این قدرت تصمیم گیری استراتژیک رو داره و دوم توان نظامیش رو به نظر شما؟ در مورد تصمیم استراتژیکش برای اینکه وارد چنین حیطه خطرناکی بشه، من فکر میکنم احتمالش هست، چرا که با ناکامی روزافزون جمهوری اسلامی در برابر اسرائیل و خب اینکه سیستم پدافند خیلی قدرتمندی داره، خاک اسرائیل از ایران فاصله زیادی داره و خب کشورهایی هم کمک میکنن در دفع حملات موشکی، ولی اینکه بیخ گوش جمهوری اسلامی در خلیج فارس، در حاشیه جنوبی خلیج فارس پایگاه‌های امریکایی باشه و خامنه‌ای و سپاه بخوان این ناکامیشون در برابر اسرائیل رو مقداری از نظر روانی حداقل به خودشون انرژی مثبت تزریق کنن و در اینجا جبران کنن، به نظر من این محتمله، چرا که مابقی این موشک‌هایی که برای اینها و لانچرهایی که برای اینها مونده و اون سیستم تصمیم گیری که به صورت کم و بیش ناقصی داره همچنان کار میکنه، میتونه یک عملیات‌های نسبتاً موفق ولی خیلی زودگذری رو در این حوزه منافع امریکا یا اهداف امریکایی در منطقه رقم بزنه. ولی این همونطور که عرض کردم به خاطر اینکه این بنیه موشکی جمهوری اسلامی به عنوان تنها برگ برنده جمهوری اسلامی در این جنگ به شدت و به سرعت ته کشیده، ما در شلیکایی که به اسرائیل داریم میبینیم مشاهده میکنیم روز به روز کمتر میشه و روز به روز هم غیر دقیق تر و روز به روز هم رهگیری اونها
بیشتر از طرف اسرائیل. من فکر میکنم تصمیمش رو دوست دارن که اینها بگیرن، اما در میدان عمل بالاخره بستن تنگه هرمز یعنی اینکه تو بتونی از ساحل این مسئله رو ساپورت کنی. من فکر میکنم در عمل چندان موفقیت آمیز نخواهد بود و شبیه کارهای صدام در اواخر حکومتش یک حرکت‌های ایذایی و زودگذری خواهد بود. یک دنیا سپاسگزارم از شما نجات بهرامی که با ما گفتگو می‌کردید. گزارش‌ها از ایران حاکی است که ارتباطات اینترنتی مختل شده. به گزارش نت بلاکس، پایگاه رصد وضعیت اینترنت در جهان، ظاهراً اینترنت در ایران به طور کلی قطع شده. همزمان فاطمه مهاجرانی دلیل کاهش سرعت را حملات سایبری به زیرساخت‌ها عنوان کرده و گفته دولت تا زمانی که وضعیت اضطراری پیش نیاد به سمت اینترنت ملی نخواهد رفت. در همین حال تمام خبرگزاری‌های داخلی ایران دسترسی به اونها قطع شده. لحظاتی قبل تلویزیون حکومت اسلامی، شبکه خبر تلویزیون حکومت اسلامی، آنچه که می‌بینید رو زیرنویس کرده به نقل از مقامات امنیتی حکومت اسلامی. بحث بود اینجا هم هموطنان سوال می‌کنن در مورد دسترسی به اینترنت از طریق استارلینک. استارلینک به هر حال تجهیزات خودش رو می‌خواد. ما اطلاع داریم که به هر حال استارلینک تجهیزاتش آنتن‌های دریافت امواج ماهواره اینترنت در ایران وجود داره، اما حالا وزارت اطلاعات جمهوری اسلامی با تهدید مردم از طریق پخش بیانیه‌ها گفته است که دشمن در حال حاضر، می‌تونیم نگاه بکنیم این رو اگر که حاضر هستش، دشمن بله هشدار درباره مشاهده هر گونه استفاده از دیش استارلینک. این نوع از دیش آنطور که جمهوری اسلامی گفته همکنون مورد استفاده مزدوران دشمن در داخل کشور است. دیش‌های استارلینک برای ارتباط اینترنتی است و معمولاً LMB ندارند. مردم هر گونه استفاده از این دیش‌های استارلینک رو روی پشت بام‌ها باید گزارش بدن. دیش‌های استارلینک ما می‌دونیم که تعداد بسیار زیادی در ایران، دست کم 50,000 دیش در یک گزارش اکونومیست بود، من فکر می‌کنم 7-8 ماه پیش می‌خوندم، که در ایران وجود داره که اینترنت پرسرعت و آزاد رو در اختیار همگان قرار میده. ارتباطات تلفنی بین‌المللی هم با ایران به طور کلی قطع شده. دست کم با شهرهای مرکزی و بزرگ ایران که تحت حمله بودند نمیشه از طریق تلفن تماس گرفت، اونها هم نمیتونن تماس تلفنی بگیرند. به هر حال امیدوارم اگر که این تصویر و صدا به شما در هر جای ایران میرسه خوب و خوش باشید. همونطور که به شما گفتم رسانه‌های حکومتی در ایران گزارش کردند که یک دانشگاه متعلق به سپاه پاسداران امام حسین مورد حمله ارتش اسرائیل قرار گرفته. ارتش اسرائیل هم با صدور بیانیه‌ای این خبرها رو تایید کرده و تصاویری از آمادگی ارتش اسرائیل برای انجام این عملیات هم منتشر کرده. در بیانیه ارتش اسرائیل آمده بیش از 50 فروند جنگنده نیروی هوایی اسرائیل در چارچوب تلاش گسترده برای آسیب زدن به برنامه توسعه سلاح هسته‌ای یک سایت تولید سانتریفیوژ در تهران را مورد هدف قرار دادند. تصاویری هم منتشر کرده ارتش اسرائیل که دارید تماشا می‌کنید. آنطور که در بیانیه ارتش اسرائیل آمده، رژیم ایران در حال غنی‌سازی اورانیومی است که هدف آن تولید سلاح هسته‌ای بوده. تاکید می شود که توسعه انرژی هسته‌ای برای مصارف غیر نظامی به چنین سطحی از غنی‌سازی نیاز ندارد. این همان حرفی است که در قطعنامه شورای حکام آژانس بین‌المللی انرژی اتمی درست یک هفته قبل هم آمده بود. در جریان این موج حملات چندین سایت تولید تسلیحات همونطور که به شما گفتم مورد حمله قرار گرفته. بعداً گزارش شد که ظاهراً آنچه که مورد حمله قرار گرفته از جمله تأسیسات هسته‌ای پارچین هم هست که این حملات امروز هم ادامه داشته. تصاویری که شب گذشته از تهران مخابره میشد شاهد بودیم که دود بسیار زیادی از جای ایران جای تهران به چشم می آمد، از جمله از شرق این شهر. اما شاهزاده رضا پهلوی در گفتگوهای متفاوت ما متعددی در طول روزهای گذشته با کانال‌های بین‌المللی متفاوت گفتگو کردن، از جمله شاهزاده رضا پهلوی با تلویزیون ABC شبکه خبری در آمریکا هم این گفتگو را انجام داده. So if the Ayatollah is overthrown, what happens? Who would take power there, and what do you think your role would be? Well, I've stepped in the scene to lead this transition, to be able to see the process not only now until this regime finally collapses, but particularly what after next. So there's no void and there's no vacuum created. We are talking to people within Iran who are beginning to reach out to us to coordinate this effort. There's, of course, people that are mobilized outside, people that will be mobilized inside. And the important thing is that while we have to maintain stability post-regime collapse, we are also addressing the transition process that leads to how eventually we reach that future that we all want to have.
and there's a constitutional process that needs to take place. So basically, you're talking about an interim government that maintains orders in the country and makes sure the country continues functioning, but at the same time sets the stage for a democratic process whereby Iranians will ultimately be able to choose through the ballot box what ultimately is what they want for their own future. I'm here to lead this process of transition, and I have a plan beyond just this political transition, but also for Iran's recovery and economic prosperity that goes hand in glove with a future that gives people of Iran not only a promise of liberty, but a promise of prosperity and reconstruction. آنچه که شنیدید گفتگوی شاهزاده رضا پهلوی بود با تلویزیون آمریکایی ABC. اما لحظاتی قبل علی بحرینی دفتر نمایندگی جمهوری اسلامی در سازمان ملل و نماینده دائمی جمهوری اسلامی در سازمان ملل در ژنو آنچه که دونالد ترامپ گفته را تکذیب کرده. در این پیام آمده هیچ مقام ایرانی تا کنون درخواست نکرده که در دروازه‌های کاخ سفید زانو بزند. تنها چیزی که از دروغ‌های او نفرت انگیزتر است تهدید بزدلانش برای از بین بردن رهبر ماست. در ادامه این پیام دفتر نمایندگی جمهوری اسلامی در سازمان ملل آمده که ایران با اجبار مذاکره نمی کند. این نمایندگی عین عبارات خامنه‌ای را طبق معمول تکرار کرده. صلح اجباری را نمیپذیرد و مطمئناً با یک جنگ طلب که به جایگاه خود چسبیده مذاکره نخواهد کرد. با یک جنگ طلب که به جایگاه خود چسبیده مذاکره نخواهد کرد. او گفته ایران به هر تهدیدی با تهدید متقابل و به هر اقدامی با اقدام متقابل پاسخ خواهد داد. همزمان بشنوید از ناصر مکارم شیرازی 98 ساله مرجع تقلید حامی حکومت که در واکنش به آنچه که دونالد ترامپ در مورد دانستن مخفیگاه خامنه‌ای و این پیشنهاد به او که تسلیم بشود بدون قید و شرط گفته وجود رهبری به عنوان حافظ کیان شیعه بلکه امت اسلامی نقطه حساسی در عقیده ماست و هیچ مسلمان صالح و آزاده‌ای این تهدید را بر نمیتابد. ناصر مکارم شیرازی 98 ساله از تهران. خبرها رو اجازه بدید پی بگیریم. بار دیگر نگاهی بندازم به خلاصه چند خبر که به شما گفتم. در حالی که در نقاط مختلف شهر تهران صدای انفجار شنیده می‌شود و ستون‌های دود به هوا خواسته از نقاط مرکزی، شمالی، شرقی و جنوبی تهران، دونالد ترامپ گفته که مذاکره کنندگان جمهوری اسلامی پیشنهاد کردند که برای دیدار به کاخ سفید بروند. لحظاتی قبل نماینده دائمی جمهوری اسلامی در سازمان ملل متحد این گفته‌های آقای ترامپ را تکذیب کرد. در همین حال خبرگزاری رویترز گزارش کرده که دست کم 2 هواپیمای ایرانی به مقصد مسقط ایران رو ترک کردن. این خبر البته ظاهراً بعداً تکذیب شده. جمهوری اسلامی تاکید کرده که برای آنچه که اتفاق افتاده است نه تسلیم را میپذیرد و نه صلح اجباری رو. اجازه بدید که به یک ویدیو توجه بکنید که از رسالت به دست ما رسیده. از رسالت، من نمیدونم آیا بزرگراه رسالت هست یا شهرک بزرگراه رسالت هست در تهران، نگاه میکنیم. بزرگراهی که شرق و غرب تهران رو به سمت این در واقع نمای شرقی شهر هست، بزرگراه امام علی. بله، همونطور که می‌بینید در آتش آسمان تهران میسوزه. بله، آنچه که دیدید از بزرگراه رسالت در تهران به دست ما رسیده بود. همونطور که به شما گفتم به دلیل اختلالات اینترنتی دریافت تصاویر از داخل ایران بسیار به سختی و کندی صورت میگیره. سپاسگزارم از همه شما که با وجود آنچه که رخ داده، با وجود تمام ناامنی‌ها و بی‌ثباتی موجود و صدای گلوله و آتش، این صحنه‌ها و این لحظات حساس در تاریخ ما رو ثبت می‌کنید و اون رو با ما به اشتراک می‌گذارید که ما هم با میلیون‌ها به اشتراک بگذارید. تشکر می‌کنم از همه شما. شماره گزارشگر ما برای تماس با ما از طریق واتساپ و تلگرام 0044 75 90 899 999 هستش. همینطور شما میتونید با ما از طریق تلفن هم تماس بگیرید. همکارانم تینا قاضی مراد و سالومه تا لحظاتی دیگر با شما خواهد بود. لطفاً ویدیوهای خودتون رو برای ما بفرستید. من فعلا با شما خداحافظی میکنم. به امید دیدار. رسانه واقعی شما هستید و گزارشگر اولین و تنها پلتفرم مردمی برای انتشار ویدیوهای شما. برای ارسال ویدیو به واتساپ یا تلگرام گزارشگر همین حالا این QR کد رو اسکن کنید.
درود دوباره به شما بینندگان خوب شبکه من و تو. با اینکه خطا رو زدن الان دیدم بیش از تا به این لحظه نزدیک 6000 تا تلفن داشتیم. بله. روزهای گذشتم بیشتر از 2 روز گذشته، دیروز رو چک نکردم، بیشتر از 11000 نزدیک 12000 تماس تلفنی ایرانیان از سراسر جهان قطعا تا زمانی که برنامه به پایان میرسه همه رو زدن. یعنی تمام تلفن‌ها رو من هی دارم تلاش میکنم یک جوری با دوستان آشنایان ارتباط برقرار کنم، ولی الان داره میشه 3 ساعت که هیچ موفقیتی به دست نیاوردم در این زمینه. طبق معمول انتقام جمهوری اسلامی از مردم ایران. خطای داخلی، یعنی مثلا تلفن خونه هام دیگه کار نمی‌کنه. بله دقیقاً همین دیگه. یعنی اون میخوان که روی فشار و استرس و تنش رو بین ایرانی‌ها بیشتر و بیشتر کنن که توی لحظه‌ای که حالا احتیاج دارن از همدیگه خبر داشته باشن، تماس بگیرن، این توانایی رو نداشته باشن. حالا به قول خودت نه فقط تلفن‌های همراه بلکه خطای تلفنی که ثابت هستن هم ما در قسمت قبلی که همراه با امید بودیم خب طول کشید تا یعنی تماس داشتیم، بعد دیگه تماسا رفتش، یعنی برای یه مدت زیاد هیچ تماسی نداشتیم. امیدوارم که الان هم میهنانمون در این بخش بتونن با ما دوباره تماسشون رو برقرار کنن. من شماره رو یه بار دیگه تکرار میکنم: 2044 204 61 20 827 2044 204 61 20 827. مرتبم سعی میکنیم که این تلفن ها رو عوض کنیم که شما بتونید با ما تماس بگیرید. من الان دیدم اینجا همیهنانمون در کامیونیتی حالا از این فرصت استفاده میکنم، واقعا من رو ببخشید، تماس‌ها از ایران به حدی زیاد بودن که چون قطع میشدن من خیلی فرصت نمیکردم که اینجا بیام همراه با عزیزان باشم یا بتونم میخوندم پیام هاتون و این که بتونم راجبش در برنامه صحبت کنم. اما خیلی عزیزان پرسیدن که فرشاد، علی پیرهادی، شیدا، مدیا، بچه‌های دیگه کجا هستن؟ خواستم بگم که بچه‌ها پشت صحنه شدید مشغول کار کردن هستن. علی پیرهادی عزیز که در بخش شبکه‌های اجتماعی من و تو فعال هستش، برای اینکه خب اونجا الان احتیاج داریم که توجه ویژه‌ای بشه، به خاطر اینکه میزان ویدیوهایی که ما به صورت روزانه و شبانه از شما دریافت می‌کنیم خیلی زیاده. برای همین ما تقسیم کار کردیم، گروهی از بچه‌هایی که مشغول هستن در بخش شبکه‌های اجتماعی، مدیای عزیز که در بخش گزارشگر داره ویدیوها رو از شما دریافت میکنه، آماده میکنه تا دوستان دیگه اونها رو پست کنن. بچه‌ها همه هستن، سلامم میرسونن، ولی ما به هر حال اینجا همگی تقسیم کار کردیم برای اینکه بتونیم ساعت‌های طولانی با آخرین داده‌ها در خدمت شما هم میهنانمون باشیم. دوستان حتی میدونن که امیرعلی امیرعلی پشت دوربینه دیگه، میدونن امیرعلی در پشت دوربین همیشه بچه داره میدونه از ور به اون ور. امیرعلی خیلی کمک میکنه به علی همدانی. من با علی همیشه شوخی میکنم، میگم مسئول خبر فوری تلویزیون من و تو. همیشه هر خبری که میاد اولین نفری که سریع میاد به سمت ما میگه خبر فوری، علاقه خاصی به خبر فوری. اینو میگه قلب آدم میگم چی شد دوباره چی شد علی جان؟ به خبر فوری که همکنون به دست من رسید توجه فرمایید. اما خواستم بگم دمش گرم، ولی واقعا علی همدانی این مدت از صبح پایینه، صبح کله سحر شروع میکنه، 5:30 صبح بیدار میشه. بله بیدار میشه و تمام این اخبارا رو انجام میده. یعنی واقعا یه خسته نباشید جا داره بهش بگیم، همش اونجا میگیم اذیتش هم میکنیم. بله فکر کنم یه تماس تلفنی هم داریم که از تهرانه. بله خانم مهری درود بر شما، روی خط هستید. بله عزیزم درود بر شما. قربونتون برم، خسته نباشید. خیلی ممنون. خانم مهری از تهران برامون بگید. بله تهران، والا من همینجا که نشستم طوریه که خیلی شدت داره، ولی خب همینجوری که خواستین من از خونه تکون نخوردم، تک تنها الان هستم دیگه تا ببینیم خدا چی میخواد. کدوم منطقه هستین اگر دوست داشتین به ما بگید؟ من شهدا عزیزم. منطقه شهدا هستید؟ بله. تنها هستید؟ همسایگانتون هم هستن یا فقط شما تنها هستید؟ هیچ کدوم نیستن عزیزم. شما تنهایی؟ فرزندی دارین مهری جان؟ فرزندانتون کجا هستن؟ فرزندانم همه رفتن عزیزم. یعنی از شهر خارج؟ از تهران رفتن. بله. چون بچه کوچیکی داشتن از تهران رفتن. بله. ولی من نرفتم.
موندم، گفتم هر چی میخواد بشه اشکال نداره. آخه بیرون رفتید اصلا ببینید جو چجوریه؟ اجازه بدید من صدای نکم کنم. خیلی ممنون. من ببینید که تنها هستم از دیشب تا الان پیروزی، یعنی باور کنید به طوری که صدا شدت داره که یعنی وحشتناک. بله میدونم، نه میفهمیم از ویدیوهایی که در همینطور که شما فرمودین من اصلا تکون نخوردم از منزل، خونه موندم. ولی خب دیگه حالا دیگه ولی یه سوالی داشتم عزیزم. میگم اینه که الان میگن چرا میزنه ایران اونجا رو، خب اینا هم که الان دارن میزنن مردم عادی دارن نرده میرن دیگه. مهری جان قرار نبود مگه به تاسیسات اینا رو بزنن با ایران کار با مردم عادی کاری نداشته باشن؟ بله، اولا که حالا قرار رو با کی گذاشتن مهری خانم؟ کشور اسرائیل خودشون گفتن. بله اسرائیل ما با مردم کاری نداریم. بله خب تا اینجا هم مردم عادی فقط میخوان تاسیسات رو بزنیم و اونا که رسته کارن. پس الان مهری جان ببینید بله همینطوره، همینطور که شما میفرمایید تا اینجاش هم همینطوره. مراکزی که هدف قرار دادن مربوط به تسلیحات نظامی و هسته‌ای و همچنین دستگاه‌های سرکوبه، درسته؟ ولی نباید این رو فراموش کرد که شرایط جنگی هم هست و متاسفانه ممکنه که همینطور که شما گفتید با وجود همه هشدارهایی که داده میشه هم میهنانی هم باشن که حالا اگر که در اون مناطق زندگی میکنن ترک نکرده باشن، همسایه کسی باشن که مورد هدف بوده، کسی ممکنه که آسیب ببینن. اما تا اینجا خب جمهوری اسلامی هم انتظار شفافیت ازش نمیتونیم داشته باشیم. هیچ آمار و هیچ آماری از میزان خسارات، همونطوری که در مورد بندر عباس، بندر رجایی و خسارات حقیقی که اونجا بود و خسارات جانی خبررسانی درستی نشد، در مورد این هم خبررسانی درستی نمیشه. اما به هر حال شرایط جنگی هست. جمهوری اسلامی ایران رو در این شرایط قرار داده و ایران رو بی پناه و بی دفاع در این شرایط نگه داشته. اتفاقا من اینو گفتم اصلا تهران به این بزرگی چجوری میخوان خالی کنن، کجا برن این اهالی؟ پس همین باشیم بهتره، برای هم یه قوت قلبیه. بله تازه ما هم داریم مهری جان 100%. من یه چیزی بهتون بگم، حالا اون چیزی که تصورم هست مهری جون، ببینین اون اسرائیل اگر قرار باشه مناطقی رو بزنن که بدونن مسکونی هست، همونطور که خودتون دیدید از پیش هشدار میدن. مثل منطقه 3 دیشب منطقه 18. من فکر میکنم حالا اون حرفی هم که آقای ترامپ زده و البته این برداشت منه، ما نمیتونیم که من برداشتم و فقط به شما میگم، حرفی هم که آقای ترامپ زد که کلا تهران رو تخلیه کنین، من فکر میکنم بیشتر دلش میخواست که حالت اعتصاب سراسری در تهران به وجود بیاد. یعنی همون چیزی که شما میگین، یعنی واقعا همینم شده دیگه، یعنی سیستم اقتصادی جمهوری اسلامی فلج بشه. چون اگه این اعلام نمیشد هنوز یه عده بودن که فکر میکردن حالا باشیم فعلا ببینیم چی میشه. خیالشون هم مردم راحته، واقعا اینم هست، یعنی جمهوری اسلامی رو اطمینان ندارن ولی اسرائیل رو اطمینان دارن که حداقل هدفمند میزنه. برای همین به هر حال من بیشتر هدفم تشکر از شما بود. خیلی ممنون. زحمت میکشید. مرسی مهری جان. قربون همتون برم. خدا نکنه. قربون شما بریم. من از صبح که بلند میشم نشستم پای من و تو تا آخر شب که دیگه که بخوام بخوابم. کار خوبی میکنین. ممنون که به ما زنگ زدید. 100%. خدا نگهدارتون باشه. مرسی مهری جون. سلامت باشید. خدا نگهدار. خدا نگهدار. بریم تهران پیش آریا مهر نازنین. درود بر شما، پشت خط هستید، روی خط هستید. درود بر شما سالم جان و تینا عزیز. من وقتتون رو نمیگیرم، خواستم یه اطلاع رسانی بکنم. اینترنت رو به صورت کامل تهران قطع کردن. من دوستانم که شمالم هستن باشون صحبت کردم، اونا هم اینترنتشون قطع شده. از طریق تلفنم که میخوایم با موبایل با هم دیگه صحبت کنیم یه اختلالی حالت قطع و وصلی پیش میاد.
اگر خواهش میکنم آی مسیجی دارید بتونید فعال کنید یا هر راه ارتباطی دیگه. ما الان فقط تلویزیون رو فعلا داریم و با همین من آی مسیج هم امتحان کردم، دلیور نمیشه. خط خونه رو گرفتم، مستقیمم گرفتم، دلیور نمیشه. مثلا نمیدونم چه جوریه سیستم. فکرم نکنه یه جا دو جام زنگ نزدم، 10 جا زنگ زدم، 10 تا موبایل گرفتم، 10 تا خونه رو گرفتم، هیچ کدوم کار نکرد. دقیقاً همینه. من حتی گفتم شاید شهرهای دیگه وصل باشم، ولی الان دوستان شمال و مثلا جای دیگه هم باشون تماس گرفتم، کاملا قطعه. خواستم یه اطلاع رسانی فقط بکنم که هم شما بدونین هم بیننده. خیلی ممنونم. خیلی ولی کلا شما آریا مهرجان چون تهران هستین، میشه یه گزارشی حالا به غیر از اختلال در اینترنت و تماس ها از حال و هوای شهر هم به ما بدین اگه خودتون بیرون رفتین؟ یه هولوش 1 رو 20 دقیقه پیش صدای انفجار و پدافند می اومد. از کدوم مناطق؟ فیلم و اینا. من سمت غرب تهران هستم. یه حالت دودی داشتم همون سمت غرب تهران میدیدم. فیلمم گرفتم، میخواستم ارسال کنم ولی متاسفانه اینترنت‌ها رو میگم قطع کردن کامل. ما رو پشت بوم بودیم داشتیم میدیدیم. الانم هولوش 1 رو 20 دقیقه پیش باز پدافندا و انفجار صداش میومد. بله. بعد یه لحظه اجازه فکر کنم الانم باز یه صدایی دارم میشنوم. فکر کنم آره الان یه صدا همین الانم دقیقاً اومد. کدوم منطقه هستی؟ منطقه چندی؟ بذارید ببینم میتونم اجازه بدید. خواهش می‌کنم نرم در پنجره. نه نزدیکشون نیست خیلی خوب. اگه نه حواسم بود که شما میشنیدید. بله شنیدم، میشنوم. نمیدونم نه صداشون براتون بیاد یا نه. بله من شنیدم صداشون. آریا مهر عزیز، بله من میخواستم یه سوال دیگه هم این بود که کلا خودتون، خانوادهتون، دوستانتون الان چی فکر میکنن راجع به شرایط حال حاضر که درش هستن؟ چه احساسی دارن؟ چی فکر میکنن؟ ببینید هممون بالاخره که استرس و ترسی داریم، ولی ما ببینید من طرف هیچ کسی نیستم، جنگ برای هر دو طرف بده. بله. ولی من امیدوارم که این اتفاقا همش باعث این میشه که این ایرانمون آزاد میشه، بالاخره آزاد میشه. یعنی من از اسرائیل به عنوان یه ناجی یاد میکنم. بله خیلی ممنون آریا مهر. اگر میخواست ما رو بزنه تا الان زده بود. ببین اینا همشون دارن هدفمند کار میکنن. این صدا رو گوش کنید. بله. یه دقیقه صدای آجی خطر هم الان هست. شما منطقه چند هستین آریا مهر؟ بله منطقه چند اگه دوست داشتین بگی منطقه چند؟ ما منطقه 5 هستیم. منطقه 5 تهران نزدیک مهرآباد هستیم. بله بله. ولی یه سوالم اینه که خب میدونم این نگاهی که شما دارین کاملا برای من قابل فهمه و کاملا درک میکنم، ولی خب یه عدم هستن که میان و میگن که کسانی که چنین احساسی دارن در واقع میخوان در یه گیرودار اخلاقی قرارشون بدن، میگن خائن به وطنن، ایران دوست ندارن. میخوام برداشت و ارزیابی خودتو از این گفته ها بشنوم. ببینید اینا همونایی هستن که سال 1401 آباد 98 88 اینا تمامشون سکوت کردن روی این جنایتی که رژیم ایران کرد. الان باید همه پشت هم باشیم. الان موقع اینه که همه دیگه واقعا موقعشه که بریزیم بیرون ایرانمون رو پس بگیریم. الان این صدا رو اگه بشنوید بله داریم میشنویم. این بلایی که جمهوری اسلامی سر ما آورده، این بلایی که جمهوری اسلامی سر ما آورده، نه هیچ کشور دیگه. بله درست. نه من با شما موافقم. خیلی ممنون. این تهرونه. یه دقیقه اجازه بدید. الان دقیقاً بالا سر من داره پدافند میزنه. یه دقیقه گوشی دستتون با پدرم اگه میشه. بله سالی جان درود بر شما. نگران نباشید، ما تهران میمونیم، کشورمون رو پس میگیریم. از بیبی متشکریم. دمتون گرم. ما صفر وایسادیم، اصلا نگران نباشید سالی جان. مواظب خودتون خیلی باشید. ممنون که با ما تماس گرفتید. ما جنگو دیدیم، از این بیشترش دیدیم. خیالت راحت باشه. صفر وایسادیم، منتظر استقبال از شاهزاده عزیزمون هستیم. آخه قربونتون برم. جاوید ایران. من خداحافظی میکنم. وضعیت اینجا خیلی ناجوره. بله هر جا هستید در سلامت باشید و امنیت. امیدوارم همه رو تک تکتون رو یک روز ما در ایران ببینیم. مرسی آریا مهر جان که با ما تماس گرفتید. بله واقعا ما رو این لحظه ها رو آدم نمیدونم چجوری اصلا نمیدونم اصلا که ما خودمون داریم اینجا صدای آژیر. چه عجیب که البته آژیر خطر براشون زده بودن.
بله این برای من جالب بود، چون مثلا توی تمام ویدیو و تصاویری که دریافت کرده بودیم صدای آژیر نبود، چنین صدایی نمی اومد. حالا من نمیدونم که چه منطقه‌ای بوده و چه ناحیه‌ای بوده که سمت مهرآبادن دیگه، همون اون فرودگاه مهرآباد که فکر کنم دیگه چیزی ازش باقی نمونده، فکر کنم کامل نابودش کردن و از بین بردنش دیگه. ببینیم و اگر که اشتباه نکنم هم تماس ها رو دوباره هدف قرار دادن تا عزیزان ما نتونن صحبت با ما تماس برقرار کنن. بله. و این یه بدیهی دیگه هم که داره، گزارشگرامون هم خب کمتر میاد، به خاطری که اینترنت وقتی قطعه گزارشگر کمتری میاد و کمتر متوجه میشیم دقیقاً کجاها رو زدن. بله دقیقاً. این علیرضا اردکانی عزیز، خیلی سپاسگزارم ازتون. میدونم که شما همیشه ما رو دنبال میکنید، هر روز دنبال میکنید، نه تنها دنبال میکنید، ما رو حمایت هم میکنید. اینجا برامون نوشتین که از صمیم قلب از زحمات و خدمات بی‌وقفه شما به ویژه در این دوران سپاسگزاریم. همه ما از خدمات شما بی‌نهایت قدردانیم. با امید به آزادی ایران در آینده نزدیک. سپاس از شما که همیشه حمایت میکنید و به ما روحیه میدید و یاری میکنید و همه عزیزانی که اینجا در کانال یوتیوبی همه کاربرایی که برای ما مینویسن. MK امینی نوشته صدای آژیر برای پادگان ها و اینجور جا. بله همون گفتم، احتمالاً در نزدیکی جایی هستن که حالا به لحاظ امنیتی اهمیت خاصی داره و برای اونجا آژیر رو تعبیه کردن. بله امیدوارم که سلامت باشن. پس در منطقه خطرناکی داشتن زندگی میکنن آریا مهر عزیز و پدرش. ولی چقدر شجاعانه، چقدر یعنی واقعا افتخار میکنم به داشتن یه همچین هموطنانی که توی این شرایط زنگ میزنن، میان پای خط، میره دم پنجره، میگه صدای آژیر رو با خودش، با ما، با همه هموطنانش در داخل ایران که میدون اصلا زنگ زده، میگه اینترنت ندارن ولی زنگ زده داره گزارش میده، میگه بیاین بشنوین الان شرایط ما اینه. واقعا دمتون گرم که هر جوری شده صدا رو. همچنین چقدر دل من همراه با خانم مهری که الان هم تنها هستن، فرزندانشون هم تهران رو ترک کردن. مهری جان ما هم فرزندان خودتون بدونید و ما در کنار شما هستیم در تمام لحظاتی که نیاز باشه. اما خب این تحولاتی که اگر بخوایم دنبال کنیم به اون تحولاتی که لحظه به لحظه داره اتفاق میفته، واکنش هایی که وجود داره، سوالاتی که پیش روی ما ایرانی ها قرار میگیره. خب باز هم یه بار دیگه ساعتی پیش بود که دونالد ترامپ رئیس جمهور آمریکا در پاسخ به خبرنگاران در شهر واشنگتن هم به یک شکل دیگه دوباره و باز هم جمهوری اسلامی رو تحقیر کرد. بار دیگه تاکید کردش که بدون قید و شرط، تسلیم بدون هیچ قید و شرطی رو ما میپذیریم. و جالبیش برای من این بود که ما این اصطلاحی که خودمون داریم و به یه شکلی ترامپ هم در مورد جمهوری اسلامی به کار بردش. گفت شما مثلا این قلدرایی که توی حیات مدرسه خلوت مثلا دارن قدرت نمایی میکنن، یعنی حتی رئیس جمهور آمریکا هم باید اون نحوه رویکرد و فکر و رفتار جمهوری اسلامی رو اینقدر خوب میشناسه که به این شکل مسئله رو بیان میکنه. بریم شاهین شهر، بعد با شما ادامه میدیم چون برای من خیلی مهمه اینو بدونم نظرت رو. بریم شاهین شهر پیش مژگان عزیز. مژگان جان درود بر شما، روی خط هستی. الو تماسمون باشون قطع شد. خیلی الان آره چون من دیدم دقیقاً کلش رو گوش کردم که ترامپ داشت حرف می‌زد در این مورد. بله دقیقاً. یعنی ببخشید. میریم پیش امیر از ارومیه. امیر جان درود بر شما، روی خط هستی. سلام عرض کنم به تمام بینندگان عزیز و شما. درود بر شما. واقعا از سمت دوستانتون در منوتو و اینترنشنال واقعا احساس خیانت میکنم. من متوجه نشدم چرا شما همچین احساسی میکنی؟ چون که واقعا حس وطن پرستی و حس وطن دوستی من در شما نمیدم. شما از حمله به کشورتون حمایت میکنید. شما اگه برنامه ما رو تو این چند روز دنبال کرده باشید، ما حتی یک بار هم از این جنگ حمایت نکردیم. من فکر نمی‌کنم کسی حتی فرمودن که عذرخواهی میکنم ببخشید. اون دوستمون که قبل من صحبت کردن فرمودن که از اسرائیل و آقای نتانیاهو میگه که ابراز حمایت میکنه و میگه که نمیدونم شما هستیم و وطن رو پس میگیریم. وطن خراب شده و ویران شده به چه درد ما میخوره؟ اولا نظر ایشون بود که حرفشون رو زدن. خب آدم‌های اون
یعنی اونام در ایران زندگی میکنن، هموطن شما هستن و نظرشون رو میتونن اینجا آزادانه بیان بکنن، ولی مقصر اصلی این جنگ و این ویرانی که شما میگید خب جمهوری اسلامیه. تا حدودی قبول دارم، ولی نباید که ما بیایم برای اسرائیلی که مردمان رو هدف قرار میده بیایم حمایت کنیم. اگر گوش میکنین آریا مهر هم اولش گفتش که از این جنگ خوشحال نیست، یعنی جمله اولش دقیقاً این بود که من از این جنگ خوشحال نیستم. اما از یه چیزی خوشحالن دیگه، اینو باید بپذیریم امیر جان، از اینکه جانیانی که در این 4 دهه جان و مال مردم رو گرفتن و تبدیل به جهنم کردن ایران رو، و ایرانی که شما دارید درش زندگی میکنید رو شرایطش رو حتی پیش از حمله اسرائیل تبدیل به یک شرایط جنگی کردن که درش قطعی برق هست، قطعی آب هست، تورم بی سابقه هست، کمبود مواد غذایی هست، گرانی بی سابقه هستش. خب عدم امنیت وجود داره، دختر نوجوانی که در ماشین کشته میشه همین قبل از این اتفاقا بیفته، زنانی که دیگه احساس امنیت نمیکنن در خیابان‌ها بخوان سوار ماشین. خب متاسفانه جمهوری اسلامی پیش از این شرایط جنگی به وجود آورده. پس بپذیرید که وقتی این کسانی که مسئولیت این جنایات رو دارن هدف قرار میگیرن، هممیهنان ما ابراز خوشحالی میکنن. مادر مجید رضا روحی استوری گذاشته بود، گفت هیچ کس از جنگ خوشش نمیاد، من از جنگ خوشحال نیستم. به وضوح اینو گفت آدرس غلط ندید، من از کشته شدن جانیانی که جان ما رو گرفتند خوشحال هستم. من یه جمله میگم و سخنانم تموم میکنم. اگر ایران چو ویرانسرا نماند، من این ویرانسرا رو دوست دارم. درود به شما. امیدوارم که همینطور باشه. امیدوارم که مردمتون رو قضاوت نکنید، به نادرستی مردم رو قضاوت نکنید و همینطور که این شعر رو خوندید امیدوارم که در کنار مردم ایران قرار بگیرید. البته من از نحوه صحبتشون خیلی نمیگم که ایشون الزاماً همدل با جمهوری اسلامی بودن، ولی خب امیدوارم که آگاهی رو بیشتر نه منم دوست ندارم هر کسی زنگ بزنه بگه ایشون سایبریه یا ارزشی هستش. خب هستن کسانی که خب الان خشمگین هستن، یه جور دیگه فکر میکنن، ولی خب امیدوارم که حرف بقیه دوستانشون هم بقیه هموطنانشون هم بشنون، چون کم نبودن تعداد کسانی که تو این مدت به ما زنگ زدن یا شما میرین توی فضای مجازی و نظراتشون رو میخونین و میبینین. مثلا دیروز سر صدا و سیما من خودم مثلا یه جوری بودم که دوستای خودم، یعنی خیلی‌ها رو میدم پیام میدادم، مثلا انقدر خوشحال بودن که من گفتم انگار یادشون رفت الان مثلا یه جنگی هم داره اتفاق میفته. خلاصه یه مسئله هم دیگه هست. حالا مثلا امیر اشاره کرد که تا حدودی، حالا اولا اینکه امیر جان تا حدودی مقصر نیست، ولی اینم باید بدونی که نه تنها مقصر کامل قرار دادن ایران در این شرایط، من بارها تکرار کردم نمیخوام خودم رو دوباره تکرار کنم، اما یه نکته دیگه هم که واقعا باید خشم شما رو نسبت به جمهوری اسلامی بیشتر ببره اینه که امروز مردم ایران رو واقعا بی‌دفاع و بی‌پناه گذاشته جمهوری اسلامی. یعنی سیاستش بر مبنای جنگ بوده، اما امروز که با یک جنگ روبرو شده توان دفاع کردن از این سرزمین رو نداره. این همون چیزیه که خب شما باید بابتش ابراز ناراحتی داشته باشی. من حرفای صبحم یه بار دیگه تکرار کنم چون مطمئنم امیر عزیز داره گوش میکنه. من صبح که اومدم اینجا، منم مثل شما هر روز بیدار میشم با یه احساسات متفاوت. کشورم، شهرم، دوستش دارم، منم خانوادم اونجا هستن، دوستانم اونجا هستن. واقعا نمیتونم بگم چقدر وقتی بیدار میشم از خواب، که خیلی کم میخوابم چون همش دارم اخبار رو دنبال میکنم، با 1000 تا فکر و خیال و احساسهای مختلف هستم. دیشب که اونجور به تهران حمله شد، از اون بالا تا اون پایین و همین جوری من میدم نقاط مختلف و شرق و غرب و جنوب و این ور و اون ور دارن میزنن و من همینطور داشتم نگاه میکردم این ویدیو رو، اون دودای وحشتناک رو. امیر جان من خیلی بیشتر عصبانی شدم به خاطر اینکه دیدم که پول مملکت صرف چه چیزی شده، به جای اینکه خرج شما مردم ایران بشه، به جای اینکه برای شما حالا پناهگاه و آژیر اینا بخور تو سرشون. تمام این 14 سال ما گفتیم آب نیست، برق نیست، نمیدونم نون گرون شد، گوشت گرون شد، مرغ گرون شد، رسید به پیاز و سیب زمینی و لوبیا و مردم داشتن با اینا دست و پنجه نرم میکردن. ولی ما دیدیم که تمام اطراف شهرها، نزدیک شهرها اینا پایگاه زدن.
تحصیلات نمیدونم چی و کوفت درد زهرمانشون رو میلیاردها خرج کردن ولی خرج شما نکردن. اتفاقا منو خیلی بیشتر عصبانی کرده امروز که ببینم چقدر این جمهوری اسلامی واقعا هر چی که هست زیر سر اونه. بریم قزوین پیش سعید نازنین، روی خط هستید. درود بر شما. درود بر شما، خسته نباشید. متشکرم. زنده باشید. من از استان قزوین تماس میگیرم. من یه موضوعی رو میتونم خدمت شما عرض بکنم. یه موضوعی رو گفتی؟ بله بفرمایید. بله، یه موضوعی می‌خواستم خدمت شما عرض کنم که بیشتر جنبه اطلاع رسانی داره یا مثلا آموزش داره، چیزی که متاسفانه کشور ما تو سیستم آموزشی جا نداده، قرار نداده. حالا کار ندارم موضوع چهارگانه است، ولی خب به نظر من موضوع حقیقت شناسی یا مثلا مردم یه چیزی رو که حقیقت رو بتونن پیدا بکنن، یه راه روشی داشته باشه که مثلا اون به اصطلاح تفکر نقاد رو یاد بدید یا به صورت آموزشی در اختیار مردم قرار بدید که مردم بتونن حقیقت رو پیدا بکنن. با وجود اینکه شبکه‌های جمهوری اسلامی در حال حاضر در حال کار کردن هستن، یا اونجا رو نگاه کنن، صحبت‌های شما رو نگاه بکنن و نقد بکنن این موضوع و حقیقت رو پیدا بکنن. من نظر من اینه. خب متوجه شدم، ولی دقیقاً کجا میخوایم بریم؟ اینکه خب بله مسلمه تفکر انتقادی، برای همین ما همدیگر رو میشنویم اینجا با نظرات مختلف و سعی میکنیم که هر کدوممون توضیح بدیم دلیلی که چرا اینو گفتیم چرا اونو گفتیم. بله درسته. بله خب شما خودتون ساکن قزوین هستید درسته؟ میشه برای ما یه گزارشی از شهر خودتون بگین، حال و هوای شهر خودتون؟ اینجا من حتی از محل کارم، حتی از شهر قزوین فقط صدای هواپیما میشنوم. بله نیست. حتی ناگفته نمونه از گزارش‌های شما من شنیدم که صدای انفجار و دود و اینا شنیدم، ولی خب من اینجا چیزی نشنیدم. بیرون مغازه‌ها باز هستن؟ مغازه‌ها روال عادی. روزهای اول شلوغ بود. روزهای اول خیابونا خیلی شلوغ بود، مردم همه فکر خوراکی و تغذیه و اینا بودن، ولی الان مردم آرومتر شدن. هستش ولی خب مثل روزهای اول. مثلا اتوبان کرج قزوین که به سمت شمال میره، اون اصلا کلا روزهای اول کلا قفل بود، ولی الان روانتر هستش. بعد همه چی این مغازه ها باز هستن، همه چی آرومه، یعنی شلف ها هست، یعنی همه چی هست. بله همه چی. خب سعید جان یه لحظه اجازه بدیم با من همراه باشیم، با هم بریم یه ویدیو گزارشگری که از قزوین داریم رو ببینیم، بعد برگردیم با هم صحبتمون رو ادامه بدیم. 8 خرداد ساعت حدود 4 مدرسه زنجان مدرسه نختایر مدرسه نختایر سبا. این ویدیویی بود که البته این ویدیویی که هم این ویدیوی زنجانه سعید جان. ویدیوی بله ویدیوی قزوین هم داریم که اگه اجازه بدیم با همکارانم ببینیم. با الان اگر ببینین همکارانم نشون میدن و با هم دیگه پخش میکنیم. وضعیت اینترنت اونجا چجوریه سعید جان؟ اینترنت نوسان داره. کیف خاصی رو نداره که مثلا بگیم سرعتش وصله یا قطع یا سرعتش خوبه. نوسان داره. فیلتر شکن وی پی ان بعضی موقع وصله بعضی موقع وصل نیست. بعد حس و حال مردم رو چطور میبینید؟ مردم متاسفانه ناراحتن. نه از این نظر که ناراحت که جنگ شده. بله درسته، متوجه هستم. حالا اگر که فکر میکنم الان مهمانان زیادی هم داریم. مهمان که چه مردم مملکتمون احتمالاً به سمت قزوین هم خیلی اومدن. من بسیار از دوستان خودم میشناسم که اومدن سمت شهر شما. بله خوش اومدن. آخه خیلی ممنونم، مرسی ازتون. ما فقط سعید جان ما حتما ما رو دنبال کنین، چون میدونم که شرایط به صورتی هستش که بله صبح تا فکر تو کلام من صبح تا شب سر کارم. بله میام فقط خسته هستم و فقط میخوابم، ولی خب از وقتی که حالا چیز شده این شرایط اینطوری شرکت‌ها رو تعطیل کردن، عرضم بزرگ شما که من کلا شبکه شما رو دارم نگاه می‌کنم. کارتون چیه سعید جان اگر دوست داشتید به ما بگید؟ شرکت دولتی کار میکنم. توی شرکت ولی نرفتید سر کار؟ یهودی بود، خدا بیامرزه، آقای خلخالی ترورش کرد. شرکتتون دولتی هستش و خودشون تعطیل کردن؟
بله. به عنوان تعطیلات تابستون. بعد 2 ماه تعطیل. بعد وقت 2 ماه تعطیل کرده شرکت؟ نه 2 ماه نه، به عنوان تعطیلات تابستون. به عنوان گفته فعلا 2 ماه تعطیله. نه من تون صحبت کردم. یکم هیجانی شدم. بعد وقت تعطیل که کردن حقوق و مزایای شما رو پرداخت میکنن یا خیر؟ به عنوان مرخصی حساب میشه. بله. بعد اگر که بگن شما برید سر کار، سعید جان میرید شما سر کار؟ من این موضوعی رو میخوام بگم متاسفانه نمیشه گفت، ولی خب شرایط اونجا یه اتفاقی افتاده بود که خودشون تعطیل کردن. انتظاری صورت گرفت که گفتم من که خودشون شیشه ها ریخت پایین و خودشون تعطیل کردن. بله. سعید جان خیلی ممنونم از تماستون. لطف کردی، خوشحال شدیم صداتو شنیدیم. سلامت باشید. ممنون. سلام به دست‌اندرکاران برسید. حتما ممنون. خدا نگهدار. خب بریم تهران پیش مسعود نازنین. درود بر شما، روی خط هستید. درود بر شما. خوبی خواهر گلم؟ خانم سالمه، خانم تینا. درود به شما. من از تهران تماس میگیرم، شرق تهران پاس. اولا یه خواهشی از شما دارم. وضعیت تهران یه طوری شده امروز که لطفاً به تلفن‌های تهران بیشتر جواب بدید، معطل نکنید، چون واقعا تماس گرفتن خیلی من از 3 ساعت الان دارم شما رو میگیرم. بله چشم. بعد یه کاری کنید که تلفن‌های تهران قطع شد یه ساعتی. بله. یه کاری کنید که بتونید تهران رو تو لایو بیارید بالا. این یه موضوع. بعد هدف از تماس هم این بود که می‌خواستم جواب این سایبریا و این افرادی که زیر همین پست من و تو و اینا مردم رو تهدید میکنن، چرت پرت میگن و اینا، یه جوابی بدم. جوابم اینه که عرضم به حضور شما که میبینید که وضعیت مملکت چطوری شده. اتفاقات توی لبنان رو دیدید. دولت ایران به لبنان غذای گرم میرسون، کمک میکرد. واقعا همین دولت تو همین چند روزه چه کمکی به مردم کرده؟ هیچ. شما دیدید که آسیب دیده های حزب الله لبنان رو با هواپیما چارتر کردن و مستقیم آوردن در بیمارستان های تهران به صورت رایگان جراحی کردن. بله. آفرین. ببین نکن، ما یه چیزی داریم دقیقاً مثل روز روشن، داریم همه چی رو میبینیم، تفاوت‌ها رو داریم میبینیم. بعدش هم ارتش اسرائیلی آقای بود و اولندش که اسرائیلی‌ها که همه میدونن نصفشون ایرانی هن. چند تا سخنگوی فارسی زبان داره، یکیشون بچه بابل بود. برگشت گفتش که آره این وسایل و امکانات این موبایل و چی و استفاده میکنه اینا ساخت اسرائیله. شما دارید با وسایل ساخت اسرائیل واسه مردم خود یا علیه خود اسرائیل میخواد حمله سایبری کنید. اون زمانی که بچه‌های مردم رو توی دانشگاه شهید نخبه‌های ایران رو میزدید باید فکر چنین روزی میبودید. درست. صدای منو دارید؟ بله. اون زمانی که اون نخبه‌ها رو، اون بلاها رو سرشون، اون جنایت‌ها رو میکردید. 40 سال مملکت رو دارید میبرید، 47 ساله مملکت رو دارید میبرید رو به عقب. باید به فکر چنین روزی میبودید که حالا این بلا سرتون نیاد. حالا تو این دقایق آخر واقعا ببین اینجوری بهت بگم، تهران که این انفجارها و اینا که تکراری من بگم که سمت شما دیشب، سمت شما ما دیشب امروز هم فکر می‌کنم بعد من ویدیو دیدم که سمت تهران سمت ما رو زد، سمت سرخسار رو زد، تهران نورانی شد. بله ما ویدیوشو دیدیم. دقیقاً تهران تمام کوه‌ها روشن شد. بله تمام کوه روشن شد. بله ببین همین الان تو این 2-3 ساعت امید پای خط بود، یعنی چند دقیقه یه ساعت پیش 2 ساعت پیش امید بود. من سعی کردم تماس بگیرم که شروع کردن زدن. از همین به صورت یه هلال بگیری شمال تهران از شرق تا غرب، از همین سرخسار و پاچین شروع کردن زدن و نوبنیاد و نمیدونم نیاوران و تا غرب تهران رو کوبوندن. همین الان هم دارن میزنن. همین الان که من دارم تو تلفن من بیسیم ببرم بالا قطع میشه. میتونم یه کاری کنم که همین الان صداها رو بشنوید. ببین یه واقعیت آقا، طرف زورش زیاده دیگه. این چه وضعیه؟ تو این وضعیت زورتون به طرف نمیرسه، میخواد به مردم رو تهدید میکنه. آقای رادان دیروز مردم رو تهدید کرده. یکی دیگه مردم اسمش حضور ذهن ندارم الان، اینقدر اعصابم خورد شده
نمیتونم بگم. مردم رو تهدید کرده که ما میخوایم این چیزا آروم بشه، اتفاقات سال 67 رو براتون رقم میزنیم. بله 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 به همون رهبر. بله میگفتن خدای امروز خدای دهه 60 آقای خامنه ای گفتن. ارجاع به دهه 60 و هزاران اعدامی که انجام دادن. حالا من میخوام به اون دوستانی که دستشون به خون مردم آلوده نیست، از خودتون آخوند آقای محمد تقی اکبر نژاد چندین وقت داره بهتون هشدار میده، میگه این کارا رو باتون نکنید. پارسال سال 4 یه استاد اخلاقی آخوندی بود آقای امجد، ایشون اعتراض کرد به این رفتار آقای خامنه ای، اونم برداشتید بایکوت کردید. جامعه شناس آقای اصلا خوب شده اصلا نمیتونم اسم یادم بیاد، یه جامعه شناسی اومدن تو این چند روزه دستگیرش کردن. با این کارا تا الان پیش رفتید، الان ثانیه های آخره. من فکر میکنم الان یه گروهی بریزن تهران گرفتن، اینقدر تهران بی سر صاحب شده. بله. شما کنترل خودتون رو ندارید، بازم پرو وای میسید تو شبکه تلویزیون با اون انگشت ایکبیریتون مردم رو تهدید میکنید. تمام اونایی هم که این انگشت بردن بالا خودشون هم رفتن بالا. تموم شد. الحمدلله به زبون عربی خودشون میگن بفهمن. بابا ول کنید دیگه مردم. من الان اومدم بگم که نیرو انتظامی ها همین چند دقیقه پیش فنک و زد، نمیدونم متوجه شدید یا نه. بله. تو قبل از همین حمله، تو این چند روز قبل، یک ماه گذشته، نیرو انتظامی طرحی گذاشته بود شکرخون، یه کارش خوب بود، اراذل و اوباشو جمع میکرد، امنیت مردم رو به هم ریخته بودن، یه طوری شده بود نمیتونستی گوشی تو خیابون دستت بگیری. بله. انقدر اراذل دیده بودید دیگه شما دیگه تو این فضای مجازی. یه گروهی اومده بودن اینا رو میگرفتن، دستگیر میکردن. میخوام بهت بگم که تو همین نیروی آدم خوب هست. من به واسطه شغلم 100% درست میگین و من امیدوارم که همین کسانی که اشاره کردید مسعود جان که افراد خوبی هستن، افرادی هستن که ایران رو دوست دارن، جانشون رو نمیذارن پای اینا، امیدوارم که هر چه زودتر در کنار مردم قرار بگیرن، چون واقعا اونا سهمشون خیلی تعیین کننده است. این فقط مردم نیستن که قراره که بگن اعتصاب کنید به خیابان ها بیاید، این نیروهای نظامی، امنیتی و انتظامی هستن که اگر جنایتی رو مرتکب نشدن و نمیخوان جانشون رو برای رژیم در حال فروپاشی بذارن، باید به مردم ملحق شن، تاریخ ساز شن و در ساخت ایران آینده سهیم بشن. بله. بریم خوزستان پیش کامشاد نازنین. درود بر شما، روی خط هستید. درود بر شما، خسته نباشید، خدا قوت. مرسی. ممنون. خواستم یه مسئله رو بگم خدمت اون آقایی که گفتن شما وطن فروش هستید و خوشحالید از اینکه اسرائیل حمله کرده به خاک شما و میخواد تصرف کنه. خواستم بهش بگم که تلفنشون پرید. متاسفم. کامشاد جاد اگر میتونین دوباره با ما تماس بگیرید. تلفن اون پایین عوض شده، من یه بار دیگه میخونم: 2044 330 78 90 922 2044 330 78 90 922. لطف کنید با ما تماس بگیرید و به خاطر اینکه من فکر می‌کنم هنوز اینترنت ها قطعه، من هنوز دارم نگاه می‌کنم، فکر کنم مثلا به 200 نفر پیام دادم، هیچ کدومش هنوز دلیور نشده. و شما اگر میتونید با ما تماس بگیرید و بگید در شهرتون یا در تهران اگر تونستید تماس بگیرید، بگید در تهران چه خبره. بله، من خبری رو علی همدانی همکارم اشاره کردش که یک خبری رو البته به نقل از رویترز منتشر کرده بودند که 2 هواپیما از ایران به سمت عمان میره و بعدش البته علی اشاره کردش که این خبر هنوز تایید نشده. سخنگوی وزارت خارجه جمهوری اسلامی لحظاتی پیش این خبر رو تکذیب کرد. خواستم به عزیزان بگم در حال حاضر خب خبرهای کش و واکشی دقیقاً خیلی زیاد، باید خیلی دقت کنیم که اخبار رو از منابع معتبر و دیدم استاندار تهران هم اعلام کرده که فعلا تا یک تاریخی دورکاری رو تمدید میکنن. بله.
یادمون نره اعتصابات سراسری، چه دورکاری چه در محل کار. دقیقاً. میریم ارومیه پیش علی. علی جان درود بر شما، روی خط هستید. علی جان اگر تلویزیونتون رو صداشو کم کنید ممنون میشم. درود بر شما. خیلی ممنون. شما هم خسته نباشید. ممنونم. من سخنم با اون آقایی که اومده رو خط، خب میگه مثلا شما حمایت میکنین از زنگ و فلان بهمون. این چه طرز حرف زدنی؟ مثلا الان صبح ساعت 6 بلند میشی میری نونوایی، خب تا 8 مثلا 9 نمیتونی یه بسته نون بگیری واسه خونه. یعنی شهر شما هم همین وضعیت رو داره؟ بله. من الان میرم پمپ بنزین، مثلا میگن برنامه های شما بیشتر غلط مثلا اطلاع رسانی میکنن، 15 تا بنزین بیشتر نمیدن. بله. 15 تا بنزین بله. وای میتی با 100 تا 20 تا مثلا 100 تا ماشین بعد شما نوبت برسه اونم 20 تا میزنی میای. بله. با 20 تا بنزین نمیشه زایم بری که اصلا. بله درسته. بله اول گفته بودم 25 لیتر بعد کردنش 15 لیتر. بله هی کمش کردن. بعد یه بارم این آقایونی که میان مثلا رو خط میگن ما مثلا موافق زنگ نیستیم، اینا هیچی موافق زنگ نیست. بله. من خودم موافق زنگ نیستم. خب ولی زنگ رو کی شروع کرده؟ چرا نمیان مثلا اینایی که مثلا از روز اول مثلا میگفتن رژیم باید عوض بشه فلان، الان اومدن استوری میذارن زنده باد ایران فلان. منم آقا دوست دارم ایران مثلا خب آزاد باشه فلان، ولی خداییش میاد همچین بیانیه میده. مثلا امروز اومد از ته چاه صحبت کرد. از ته چاه. بله واقعا از ته چاه، درست میفرمایید شما. وای صداش حیف. بله واقعا صداشون قطع شد. من حالا خوشحال میشم که خود بینندگانمون تماس میگیرن، از زبان خودشون و از دل خودشون باز پاسخ اون کسانی رو میگن که میخوان به مردم یا به ما تهمت وطن فروشی و خائن بودن و ضد ایران بودن بزنن. ضد ایرانی بودن همه کسانی هستند که امروز به هر بهانه ممکن یه جوری میخوان در کنار علی خامنه‌ای و رژیمش قرار بگیرن. اون افراد هستند که وطن فروش، خائن و ضد ایران و ضد ستیز هستن، ایران ستیز هستن. ضد ایرانی اون کسیه که هنوز شک داره عامل اصلی این جنگ و ویرانی که ایرانی‌ها دوچارش شدن علی خامنه‌ای و حکومت جمهوری اسلامی نیست. و ضد ایرانی کسیه که خشمش امروز برای حمله به اسرائیل خیلی بیشتر از علی خامنه‌ای و رژیمشه که مردم ایران رو در این شرایط قرار داده. نه تنها قرار داده بلکه توانایی دفاع از ایران هم نداره و مردم ایران رو بی دفاع و بی پناه همینطور رها کرده. اونها ضد ایرانی هستن. هر کسی که ازشون سوال کنید، هر جا پاسخشون اینوری رفت بدونید که به سمت علی خامنه‌ای دارن سر میخورن. بله. بریم هلند پیش خدانور. خدانور درود بر شما، روی خط هستید. خدمت شما سالار خانم عزیز، تینا خانم مهربان، درود به شما. تمام تیم عزیز و بزرگوار من و تو. ببینید من خیلی سریع 3 تا نکته رو می‌خواستم خدمت شریفتون عرض کنم. اول اینکه خیلی دوستتون دارم. مرسی ممنون. دوم که من متولد دهه 40 و تقریبا تمام صنایع ایران رو خوب میشناسم. بله. و میخواستم خدمت هموطنانم 3 تا نکته رو عرض کنم. ببینید این که میگید آره الان این زیر ساختار رو میزنه متاقوم میشین ال میشین بل میشین، عزیزان ژاپن و آلمان هم بعد از جنگ جهانی دوم با خاک یکسان شدن. چی شد؟ همه چی رو از اول ساختن، بهترش هم ساختن. این صنایعی که ما الان داریم صنایعی نیست که اصولی ساخته شده باشه. این مورد اول. دوم ببینید من خوب یادمه زمانی که این به اصطلاح مجاهدین خلق که خدا لعنتشون کنه به ایران حمله کرده بودن، حکومت ایران صدای منو دارید؟ بله. ببینید حکومت ایران من خوب یادمه اون موقع سرود ای ایران رو از رادیو پخش میکرد.
یعنی فریبکاری این بی‌شفا، میخوام این کلمه رو به کار میبرم، کار امروز و دیروز نیست. این رو من خوب یادمه که برای همه ما عجیب بود موقعی که این منافقا تا قصر شیرین اومده بودن جلو، مرتب رادیوی به اصطلاح جیم الفشون ای ایران رو پخش میکرد. این فریبکارها رو گولشون رو نخورید. سوم، ببینید زمان انقلاب و من خوب یادمه، مردم ریخته بودن شلوغ بلوغ سلام بهمان. موقعی که کارگرای صنعت نفت اعتصاب کردن کار تموم شد. کارگر و مهندسا رو من خوب میشناسم، مدیراشون، اینا به کنار. کارگرای عزیز و وطن پرستی که من خاک پاشونم، من باهاشون کار کردم، من استاد بازنشسته دانشگاه، کارگرای صنعت نفت همین امروز دست از کار بکشید کار تمومه. چنان که زمان انقلاب این شد، این به اصطلاح شورش 57. و این سه تا نکته رو میخواستم خدمت شما عزیزانم بگم. بازم از شما سالم خانم عزیز، تینا خانم عزیز، امید جان، علی آقا خیلی متشکرم. با این همه خستگی، با این همه فشار بازم شما هستید. من با ایران در تماسم. من فقط یکی از بستگانم فقط زنده است که اونم ایرانه. انشالله زنده باشه. با هم تماس میگیریم. تهران هستن؟ تهران بودن، از تهران رفتن اطراف عراق. و آره و من با تمام دوستانم در تهران و سایر شهرها در ارتباطم. میخواستم اینو به دوستانم بگم، عزیزان تا پریشان نشود کار به سامان نرسد. ما نشون دادیم ما مردمی هستیم که مغول‌ها نیشابور رو، حتی سبز، حتی حیوانات رو کشتن. در زمان قحطی بزرگ در جنگ جهانی اول نصف جمعیت ایران رو انگلیس‌ها از قحطی کشتن. ولی ما دوباره رو میدیم. البته انشالله که اتفاق بر ما نمیفته، با خاکم یکسان نمیشیم، همچه اتفاقی که بر ما نمیفته. بله اصلا. به هیچ وجه. ما تا وقتی که شاهزاده رضا پهلوی رو داریم، تا وقتی که همدیگر رو داریم، این بعضی وقتا یه سری آدمای، من نمیخوام رو لایو حرف زشتی بزنم، میان یه سری چرت و پرت می‌نویسن، نمیدونم زنده با فلان، مرده با فلان. اینا بندگان خدا رو به جهلشون و عقب افتادگیشون ببخشید. اینا یه مش ساندیسفور بدبخت بیشتر نیستن. مهم اینه ما همدیگه رو داریم. ایران هیچ وقت نمیمیره و ما دقیقاً این کلمه‌ای که تینا خانم عزیزم به کار بردن، ملی‌گراهای کاذب، مواظب اینا باشید. بله. روزگارتون خوش. همتون از راه دور میبوسم. خدا نگهدار. مرسی. خیلی ممنون که با ما تماس گرفتید. ممنون. خدا نگهدار. یه نکته که جالبه اینم خواستم بگم، دیشب داشتیم با شایان همکارمون صحبت می‌کردیم و داشتیم میگفتیم که نسل سوخته دهه 40، دهه 50، دهه 60، بعد داشتیم فکر می‌کردیم نه دهه 70، دهه 80، یعنی هممون، چون دهه 40 هم وقتی که انقلاب شده بچه بوده. یعنی چی میگن؟ یعنی همه ماها، یعنی الان ایشون هم به نظر من باز جزء نسل سوخته حساب می‌شد. یکی اینو می‌خواستم بگم. یه چیز دیگه هم گفتن، یک جمله اولشون که گفتن در مورد این که میگفتش که اون موقع اومدن سرود ایران پخش کردن، الان ما دیدیم که توی من و تو هم گذاشتیم که توی صدا و سیما کوروش کبیر رو اینجوری بزرگ زدن اون پشت با هم موجی، حالا اسمش من نمیدونم، این موجی هست خیلی داغونه، خیلی رستم و رستم آرش الان دست به دامن. آره یعنی مثلا تعجب نمی‌کنم مثلا اسطوره‌های ایرانی، پزشکیان فردا بره مقبره کوروش وایس شروع کنه حرف زدن، یعنی من اصلا تعجب نمی‌کنم. یعنی افتادم به آره باقری یادتونه که بر پا شد بود رفت مقبره تخت جمشید. یعنی آره خیلی یهو روشنفکر شد و اصلا از اون وری شدن. در همین ولی اینا همش چیه؟ برای اینکه
از هم پاشیدن، یعنی به قول تینا واسه سقوط کردن دیگه، دست به دامن همه چی شدن. اون مجریه که الان اسمش هم باز اونم نمیدونم که یه چیز شبیه سالی تاک درست میکنه تو ایران، همه رو مسخره میکنه، شبکه افقی یعنی شهبازی پاورقی، آفرین. اونم فردا مثلا یهو میبینین که مثلا رفته آرامگاه فردوسی وایساده اونجا و داره برای شما فردوسی میخونه، اصلا تعجب نکنید. اینا همینه، اینجوری رنگ عوض میکنن. نه دیگه، این که دیگه واقعا فکر نمی‌کنم دیگه هیچ کارایی براشون داشته باشه که این دیگه بالاتر از رهبرشون نیست. تو 3 خط حرفاش 3 بار کلمه ملت رو ملت ایران، تاریخ ایران رو تکرار کرده بود. 30 خورده سال داره سخنرانی میکنه، روی همدیگه 5 بار ملت ایران نگفته، از تاریخ ایران این شکلی حرف نزده. حالا خب مسلمه، ولی خب رژیم ضد ایرانی خب ماهیتش اشغالگر و ضد ایرانی کاملا مشخصه دیگه. یه نکته‌ای که می‌خواستم از فرصت استفاده کنم و به هم میهنانمون بگم، اون اقلامی هستش که در واقع باید با خودشون داشته باشن، در منزل داشته باشن. حالا ما راجع به خوراکی هایی که طولانی مدت هستن، نیاز به نگهداری در یخچال ندارن، الزاما برای پخت و پزشون حتی به گاز هم احتیاج نیست، راجع به صحبت کردیم که تو خونه داشته باشن. حبوبات خیلی مهمه، نان خشک، حالا نان لواش خشک، انواع اقسام نانی که خشک باشه بتونه بمونه، شیرهایی که ماندگار هستن، حالا شیر خشک میتونه باشه، شیرهایی که نیاز به نگهداری در یخچال ندارن، تاریخ‌های مصرف بلند مدت دارن. برنج، ماکارونی، اینا خیلی غذاهایی که کنسروی هستن. تازه اگر کنسروی هم میگیرن، اگه به صورتی باشه که حالا درباز کنم لازم نداشته باشه که دیگه بهترم هستش. داروها، من میخوام یه سری اقلام دیگه ای هم که با خودشون همراه داشته باشن و به عزیزانمون بگم که این توصیه حتی یه تعدادی از گروه‌های امدادی یا آتش نشانان هم بوده. مسکن و تبر، استامینوفن، ایبوپروفن، ضد حساسیت، پمادای سوختگی برای سوختگی‌های سطحی، پماد ضد التهاب با خودشون داشته باشن، قطره‌های چشمی داشته باشن. ممکنه مثلا گرد و خاکی اگه یک موجی بوده در سر انفجار در چشمشون بره، بر رفع خشکی چشمشونه، سوزش چشمشون. داروهای ضد سرفه با خودشون داشته باشن برای سرفه‌های خشکی که به وجود میاد. داروهای گوارشی برای بیرون روی، محلول ORS که برای جبران آب بدنه دیگه، یعنی اگه بدن دچار کم آبی بشه محلول ORS رو همراه خودشون داشته باشن. و داروی اختصاصی که مربوط حالا به بیماری افراد خانواده است، مثلا قرص فشار یا انسولین و بیماری‌های خاص. فکر کنم بچه‌ها یه ویدیو رو آماده کردن که شهر خیلی خلوته و مغازه‌ها همه بسته هستن، از نازی آباد. اگر آماده هست با هم دیگه بریم ببینیم. از نازی آباد فرستاد برای من سلام، علی هم از نازی آباد. خسته نباشید میگم به تمام بچه‌های شبکه من و تو. به سوال مقول داده بودم براش فیلم بفرستم که دارم همین کارم میکنم. در جریان باشید دیگه. ببینید همه جا بسته است، هیچکی نمیتونه امرار معاش کنه. توی خرج نون معمولی همه گیر کردن، پول نقد نیست. ولی خواستم یادآوری کنم که ما کف این خیابون بزرگ شدیم، یا این خیابونا رو دوباره تبدیل به همون خیابونای قدیم میکنیم، یا همین کف این خیابون میمیریم. فراری در کار نیست. علی عزیز، از علی جان نازنینی که امروز باهاش صحبت کردیم، دیروز باهاش صحبت کردیم. اتفاقا علی توی ذهن من خیلی موند. علی از نازی آباد. علی جان واقعا سپاسگزارم که در این شرایط همت کردی و رفتی بیرون برای ما فیلم گرفتی. مرسی واقعا. تمام اون تماس، اون چیزی که گفتین توی ذهن من مونده و اتفاقا دلم می‌خواست تماس شما رو ببریم و بخشش رو در شبکه‌های مجازیمون بذاریم که من این کار رو خواهم کرد. و یه بخش صحبت
علی خیلی من تحت تاثیر قرار داد و اون گفتش که علی گفت من حاضرم جانم رو فدای ایران کنم اگر شرط. دقیقاً نباید علی جان جانتو فدا کنی، شما زنده میمانی که با هم و ما با هم دیگه ایران رو بسازیم و یک ایرانی رو درست کنیم که درش حاکمیت قانون و رفاه و آسایش و اعتبار وجود داشته باشه و نه هیچ چیز دیگری. مرسی، ممنون علی جان که باز به حرف ما گوش کردی، توی این شرایط رفتی بیرون بر ما فیلم گرفتی و فرستادی. بریم کانادا پیش الهام نازنین. درود بر شما، روی خط هستید. سلام سالومه جان، سلام تینا خانم عزیز، درود به شما، درود به شبکتون، درود به مردم ایران، درود به خانواده هامون. من از کانادا زنگ میزنم. خانواده‌تون ایرانه؟ بله، خانواده‌ام ایران هستن. ارتباط دارین باشون یا گیر افتادن؟ نه، هیچ ارتباطی الان باشون ندارم، ولی به خدا سپردمشون همون جور که مردم رو به خدا سپردم. میدونم که این دجالا کارشون تمومه، فقط همه قوی باید باشیم، هممون باید با هم متحد بشیم. خواهش میکنم تو دل همدیگر رو خالی نکنیم، متحد باشیم، به آقای نتانیاهو اعتماد کنیم. حالا که پا پیش گذاشته، بالاخره اونم داره هزینه میکنه، هزینه جنگ زیاده، هزینه جنگ از جان انسانها بگیر تا مالی خیلی هزینه داره. البته ایشون هم برای منافع ملی خودش داره هزینه میکنه. میدونم برای منافع آفکورس که برای منافع ملی خودشه، ولی یه کارایی هم داره به خاطر ما میکنه. ما باید الان ازش استفاده کنیم، باید متحد بشیم، تو دل همدیگر رو خالی نکنیم. من الان یه سریای دوستان رو میبینم تو شهری که هستم، از همیلتون زنگ میزنم. خیلی ایموشنال شدن، احساساتی شدن، میگن چرا به کشورمون حمله شده. میفهمم حسشونو. از دیگه نباید بپرسیم، چراشو از خامنه ای باید بپرسیم. این تقصیر ما نیست، تقصیر مردم نیست. 46 ساله اینا دارن یک کشور رو، یه مملکت رو تهدید میکنن. من کاری ندارم اونا هرچی هستن آفبن، به زور یه جایی رو گرفتن نگرفتن، به هر حال کشورن و دارن زندگی میکنن و به کسی کاری نداشتن. ما بودیم که تهدیدشون کردیم، ما نه، جمهوری اسلامی. اونا جز به فلسطین، بله، جمهوری اسلامی اینا رو تهدید کرد و ما مردم ایران رو توی یه دردسر بزرگ انداخته. ولی این تقصیر ما مردم نیست. ما نباید احساساتی باشیم. الان هممون خانواده داریم، به خصوص ما که الان خارج از کشوریم، دوریم. من خودم هر روز رو پرتر میزنم. برای مردمم، نه برای خانوادم فقط. همه ما طبیعیه کاملا. یعنی اگر شما دغدغتون ایران باشه و ایرانیا، این کاملا طبیعیه. الهام جان خیلی ممنونم. ما هم با شما هم هستیم. مرسی که تماس گرفتید. میریم ایران. شهریار بیژن نازنین، درود بر شما، روی خط هستید. بیژن جان، الو، صدای منو دارید؟ الو، سلام. درود بر شما، صدای منو میشنوید؟ درود بر شما. من فقط اینقدر پارازیت میزنن نمیتونم تون بگم، یعنی الان چندین بار گرفتن قطعش کردن. بله. الان ولی صداتون رو ما داریم میشنویم. صدای من کامل داریم؟ من تو خسته نباشید ویژه به همتون تک تک عزیزای شبکه ملی من تو در واقع از نظر تمام دوستان همکاران که اینجا هستن شما رو اینجوری میبینن، به این چه شما رو ببینن. مرسی، ممنون، لطف دارین شما. شهریار چجوریه جوش؟ بله، ما از مناطق شهری پرید. بله. من اتفاق افتاده دیگه. خیلی متاسفیم واقعا. خیلی به سختی تماس میگیرن. ولی میگم زهر چشم واقعا این تیتر خبر شده. حالا برو بگی.
مادر هستن و به نام مادر اسمشون رو دادن از قزوین. درود بر شما مادر، صداتون رو میشنویم. سلام عزیزم، خسته نباشید. خیلی ممنون، مرسی. بفرمایید. خواستم بگم که من مادر مهسام، مادر مجید رضام، مادر محمدم، مادر همه اونایی که ناجوان مردانه کشته شدن. همه اون شبایی که ما با اضطراب تا صبح گذروندیم، نخوابیدیم. پدر محمد که پتو تو زمستون کشید سرش و اون شبایی که تو دانشگاه تهران حمله کردن به بچه‌ها. همه اون شبایی که ما نخوابیدیم، یه شبم بچه‌های اینا نخوابن. مادر کیان که یخ گذاشت کنار پیکر فرزندش. بله. اینا رو گفتین، اون صحنم اومد جلوی چشم من. بله. تمام مادری که جنازه بچه‌ش رو نگرفتن، قبری ندارن. جان؟ میگم تمام مادرایی که جنازه بچه‌شون رو نگرفتن، قبری برای بچه‌شون ندارن. بله. بله دقیقاً. ما هیچ کدوم از جنگ خوشحال نیستیم. اما فقط خواستم یه ذره جاها عوض شه، یه ذره اونا هم ماها رو درک کنن. من بچه من تو سنی نبود که بره بیرون، اگه بود قطعا میرفت و من مادری بودم که ازش حمایت میکردم. چون بچم تو اون سن نبود خودم رفتم و بنا به تخصصی که دارم تا جایی که تونستم، جایی که دستم برمی اومد کمک کردم. بله ممنون. درود به شما واقعا. الانش هم هستم. زنده باشید و به امید ایران آزاد. مرسی. شما برامون بگین از کجا تماس؟ قزوین. از قزوین تماس گرفتین؟ قزوین. بله همین الان بغل گوشمون سر صداهای زیادی هست. چون یه آقای زنگ زدن ما اینا رو گذروندیم و ایوا هستین روی خط؟ من هستم. بله. پس سر و صدا هست توی شهرتون؟ بله سر و صدا از دیروز هست، هم دیروز بوده هم امروز. چون یکی از شهروندان که اونجا هستن با ما تماس گرفتن، گفتن اونجا سر صدای زیادی نیست، مغازه همه باز هستن. من برای همین از شما پرسیدم. بله چون ما هم باز هست. اینترنت تقریبا مختل، گاهی خیلی کم میاد و میره. سر و صدا هست، میگم از دیروز هست. حالا یه جاهایی رو میگن که زدن، من اطلاع دقیق ندارم، ولی خب همون وابسته به اینا رو زدن، حالا میگن که زدن. بله. ولی هر اتفاقی هم بیفته بله مردم 80% مثل منن، طرز فکرشون. چون ما روزای سختی رو گذروندیم این چند سال اخیر، خیلی روزای سختی رو گذروندیم و هر روز فقط کارما رو خواستیم. خواستیم که یک روزش رو درک کنن، یک هفتهش رو درک کنن. اون روزای سختی رو که جوانای بیگناه ما رو کشتن، بیگناه به پای بالای دار بردن، بیگناه کشتن، فقط به جرم آزادی خواهی. فقط خیلی از این جوانا همشون بیگناه بودن، هیچ نش جز اشرار بودن، نه هیچی، فقط انقدر مهربون بودن که میخواستن دست کسی رو بگیرن. خیلی از اینا رفتن به یکی کمک کنن و ناجوان مردانه کشته شدن. بله کاملا. خیلی ازتون ممنونم که تماس گرفتین. ما در کنارتون هستیم. موفق باشید. خیلی ممنون. چه نام قشنگی هم انتخاب کردین، مادر. خیلی ازتون سپاسگزارم. من یه یادآوری فقط بکنم که در میان برنامه هام چون گفتن مادر، ما این مجموعه خانه دوست کجاست که تصویر کردن همه این عزیز جان باختگانی که توسط جمهوری اسلامی کشته شدن و تعدادی از همین سران سپاهی که چند روز پیش کشته شدن مسئولیت مرگ این عزیزان رو به عهده داشتن، یه مجموعه هست برای یادآوری تمام جنایاتی که جمهوری اسلامی در این سالها مرتکب شده که از یاد نبریم هیچ وقت. بله اینا پخش میشه بین برنامه هامون. یه چیزی هم که می‌خواستم بگم مادرای همین عزیزان از دست رفته از وقتی که اتفاقا دقیقاً این جنگ شروع شده تمام مدت دارن پست میذارن که به مردم یادآوری بکنن که ما بچه‌هامون رو چجوری از دست دادیم. پس جای درست بیستید، دشمن ما با هشتگ دشمن ما همینجاست. همینطور دارن عکسای بچه‌هاشون رو میذارن. دوباره بریم قزوین با سورنای نازنین. درود بر شما، روی خط هستید. درود بر شما. بفرمایید. سلامو دارید؟ بله داریم. ضمن تشکر از شما و همه دوستانی که
در پشت صحنه، در پشت دوربین زحمت میکشن تا صدای ما رو به گوش جهانیان برسونن. من یه نکته خیلی شاید ظریف و کوچیک رو خدمت ما عرض بکنم در مورد افسانه ها، در مورد اسطوره ها که مثلا در شاهنامه میخونیم ضحاکی وجود داشته. بله. ای بابا. پرید. البته یه چیزی بگم خدمتتون، چون من به شاهنامه بی نهایت علاقه‌مندم، فقط بگم بین اسطوره و افسانه تفاوت وجود داره. افسانه اون چیزی که درش واقعیت نیست، اما اسطوره ها اون چیزی هستن که در تاریخ به یه شکلی وجود داشتن، در ناخودآگاه جمعی ملت ها موندن و به تصویر کشیده شدن، یعنی بر مبنای نوعی از واقعیت تاریخی اتفاق افتادن و بعد به شکل اسطوره در آمدن. تفاوت فاحشی با افسانه داره. باز بریم قزوین. به نام مردم ایران اسمشون رو گذاشتن. روی خط هستید، درود بر شما. درود بر شما، شب شما هم بخیر. شب شما هم بخیر. سلامت باشید، زنده باشید. خیلی ممنون، تشکر از اینکه اطلاع رسانی میکنید به مردم ایران. خیلی ممنون. باشید من یکم هول شدم ولی نه خب من ازت شهرتون الان دوست عزیزی گفتن شهر خلوت، دوست عزیز دیگری مادر به نام مادر زنگ زدن گفتن نه یه سر و صداهایی هست. شما به ما بگین وضعیت برق چطوره، آب چطوره، مغازه ها خلوتن، شلوغن؟ از حال و هوای شهرتون به ما بگین. وقت تقریبا ساعت 1:04 بود که اینجا پدافندا شروع کردن به ضد هوایی رو شلیک میکردن و فکر میکنم یه جایی هم زدن، اما من دقیق اطلاع ندارم. مثلا ساعت 5:30 هم یه سری عملیات فکر من انجام دادن، چون که جنگندها به حدی پایین پرواز میکنن که ما صداشون رو به راحتی تو آسمون میشنویم، چه شب باشه چه روز باشه. متاسفانه آسمان ایران صفر تا صدش در اختیار بله در اختیار کشورهای در اختیار اسرائیل. حتی آقای ترامپ هم اومد اعلام کردش که در اختیار ماست آسمان ایران. یعنی درسته. متاسفانه کسی که این جنگو به خونه آورده حتی از خونه‌ش هم نتونسته دفاع کنه. البته ما که میدونستیم و انتظاری نداشتیم، ولی اونایی که نمیدونستن باید ببینن و این اقتدار پوشالی رو. بله. خب از آژیر خطر هم که نداریم اینجا خوشبختانه. یه مطلب میخواستم بگم که ما مردم ایران هیچ مشکلی، هیچ دشمنی با مردم اسرائیل نداریم. یه دوست عزیزی دیشب تماس گرفت که خانم الینا بودن و اونا هم گفتن که ما با مردم ایران مشکل، ما هم همینطور، ما مردم ایران هیچ دشمنی، هیچ مشکلی نه تنها با اسرائیل، با هیچ کجای دنیا، امریکا، اروپا، چین، روسیه، با هیچ جا نداریم. این متاسفانه حکام مزدوره، فکر کنم اینجوری بگیم بهتره. بله اونا مزدور هستن اتفاقا. بله که با تمام دنیا در جنگن و ما رو هم اینجوری تو دردسر انداختن، این همه مشکلات رو برای مردم ایران ایجاد کردن. بله دقیقاً. ممنون که برنامه ما رو اینقدر با دقت دنبال می‌کنید. امیدوارم خانم الینا از اورشلیم صداتون رو بشنون. از مغازه هاتون هم برای ما میگید. مغازه ها باز هستن؟ مغازه تقریباً بازه. همه چی هست، مواد غذایی همه چی پیدا میشه، همه چی. یه مقدار فروشگاه بعضی چیزا کمه ولی باز هستش. امیدواریم که مردم به روزهای بهتری برسن و به اونجایی برسیم که دلمون میخواد. توی تفکر اندیشه هممون هست. خیلی ممنون از برنامه شما. مرسی از شما که با ما تماس گرفتید. از اون نام قشنگی که انتخاب کردین به نام مردم ایران. سپاسگزارم ازتون. میخواستم دوستی خودمون رو به تمام مردم دنیا ثابت کنیم، برسونیم. حیف مردم ایران رو بد جلوه دادن. بله نه من مطمئنم که نه من اینو به شما بگم همه الان دیگه متوجه شدن، به خصوص از بعد از 1401 و جنبش مهسا این تمایز واقعا دیگه به چش همه اومد و اگه دقتم کرده باشین تمام پیام هایی که حالا از مقامات اسرائیلی میگن تا کشورهای دیگه میگن این تمایز رو بین مردم ایران و جمهوری اسلامی قائل هستن. کاملا. بله بازم مرسی که ما تماس گرفتیم. میریم اسپانیا پیش خانم روز. درود بر شما، روی خط هستید. درود بر شما. به نام خدا که خودمونیم، به نام شاه که نگهدار قانونه، به نام چی میگم، به نام خدا. شاه میهن اگر نباشه
شاهی وجود نداره. اگر خود ما هم نباشیم مملکت وجود نداره. پس بنابراین میخوام به اون افرادی که برای آقای امام زمان بیبی جان نتانیاهو که ظهور کردن برای جمهوری اسلامی و تک تکشون به هلاکت میرسونه برابر بگم. من زمانی که جنگ شروع شده 3 روز تو تخت خواب بستری شدم. من ضد جنگم. نه تنها ما ایرانیای واقعی ضد جنگ هستیم. ما همه رو دوست داریم. ما ایمان به پندار نیک، گفتار نیک، کردار نیک داریم. ما در همه جای دنیا ثابت کردیم که 9 میلیون ایرانی خارج است. ثابت کردیم که ما افرادی با رژیم خونخوار جوانخوار جمهوری اسلامی فرق داریم. میخوام به افرادی که به شما زنگ میزنن و میگن این نتانیاهو به ما حمله کرده، نمیدونم به مملکت ما حمله شده، میخوام از اینا یک سوالی بکنم. شما 46 ساله میخواید این جمهوری اسلامی کثیف نجس خامنه‌ای را ریشه‌کن کنید. کشته دادید، زندانی دادید، کور شدن، زنده به گور شدن، دست جمعی کشدار دادن. نتونستن این عنکبوتی که تارش به همه جا بسته شده را ریشه‌کن کنن. این اختاپوسی که به همه جا مثل یک سرطان همه جای جهان را گرفته. 20 خورده سال فقط میخوان باهاش مذاکره کنن که سر عقل بیاد. خانم روز، برای من خیلی جالب بود. من سوالم از شما اینه که شما شاهنامه رو مطالعه کردید، شاهنامه خوندین، چون حرفی که ابتدای برنامه زدید گفتید خدا شاه به عنوان نماد حافظ قانون، چون من کمتر دیدم برداشت درستی حداقل از مفهوم شاه در این شعار بشه و شما اشاره کردید که نگهدارنده قانون. این برای من خیلی جالب بود. بله عزیز دلم، من شاهنامه نخوندم و چرا دروغ بگم. من کتابای مختلفی خوندم ولی این در وجود منه. من 16 سالم بوده انقلاب اختشاش شده در ایران. اختشاش شده و میخوام این کلمه رو که فراموش نکنم بگم. اگه ملت میگن پاشین پا نمیشن، بابا اطلاعات ندارن. برادر من، خواهر من مستقیما به من پیام دادن خواهر نگران ما نباش. خیلی خب بابا، مردم اطلاعات ندارن. خب پس برادر شما ایران هستن خانم روز؟ این خانواده‌تون ایران هستن؟ من همه فامیلام ایران هستن. من تنها کسی بودم که با کلم بو قرمه سبزی از 16 سالگی می‌زده. طرفدار شاهنشاه بودم، خانواده‌ام طرفدار شاهنشاه بوده، خواهرم خدمتکار شاهنشاه شهبانو فرح بوده، پدرم سرباز رضاشاه بوده، بلندگوی رضاشاه بوده که رضاشاه زمانی که صحبت میکردن در این سربازان 2000 نفره، پدر من اون زمان بلندگو نبود، پدر من تکرار میکرده و رضاشاه پدر منو خیلی دوست داشت که کنارش بمونه. ولی خب چون پدر من یک آدم بسیار محتقدی بود قبول نکردن، ولی برای خدمت کردن بر ایران. من به شوهر خواهر من و خواهر من جفتشون با بیماری روانی الان دست پا میزنن و دارو میخورن که حمله کردن، خانه هاشون ازشون گرفتن و خیلی مثل خواهر من و شوهر خواهر من خیلی تو ایران هستن که حتی بیرون نمیتونن بیان. میخوام به این ملت ایران بگم معذرت میخوام. این ملتی که همه را نمیگم، همه یکی نیستن. افرادی که با این رژیم خامنه‌ای خونخوار دارن همکاری به خاطر پول خودفروشی میکنن. مملکت ما یک پایه قوی داره. کوروش کبیر خانم، من با این خارجی ها فقط کار کردم. روز نازنین، ما تلفن از اگر اشکالی نداره کوتاه، برای اینکه ما تلفن از ایران داریم، اگه خطا رو نگیریم میپره. بله، خواستم بگم زنده با شاهزاده ایران زمین.
زنده باد رضا شاه دوم پهلوی، زنده باد آقای نتانیاهو. I love you نتانیاهو، I love you. مرسی روز نازنین. من مریض بودم. متشکرم، خیلی ممنون که با ما تماس گرفتین. مرسی. ما بریم بندر عباس. بله، برای اینکه خطا رو میزنن. پیش جناب مجید. درود بر شما، بفرمایید. سلام، وقت همگی بخیر. خیلی جمله قشنگی گفتن. جاوید شاه زنده باد شاهنشاهی ایران پایدار. خدمتتون عرضم، این بلایی که ما الان سرمون اومده بلایی بوده که 40 و اندی سال جمهوری ننگین جمهوری اسلامی برای ما انتخاب کرده. این دوستانی که میان پشت خط صحبت میکنن، میگن که شما از جنگ دفاع میکنین، اگر طبق فلسفه اینا ما بخوایم بگیم، باید توی آلمان هم الان سیستم نازی باشه. بله دقیقاً. حکومت‌های فاسد یا از درون یا بالاخره از بیرون باید فروپاشیده بشن. مردم تمام تلاششو کردن. همین توی بندر عباس فوق‌العاده، شاید من توی عمرم هیچ وقت ندیده بودم به این شکل چشم‌ها کور شد، بدن‌ها ساچمه خوردن، جوانای 17 ساله 18 ساله. من حتی خودم قصد داشتم از ایران برم، وقتی دیدم جوانای بچه‌های 14 ساله 15 ساله میان توی خیابون میان اعتراض میکنن، خواستشون اینه که زندگی کنن راحت، در رفاه، در آسایش، در اقتصاد درست، در چیزی که توی همه دنیا انجام میشه. توی همه دنیا مردم زندگی میکنن با رفاه کامل، اون هم در یک کشوری که اینقدر پتانسیل بالا داره، اینقدر امکانات سراسر داره. از بندر عباس بگیرید تا گوشه گوشه این کشورمون. بله کاملا. من اجازه بدین که این خبرم بگم، چون از دیشب زمزمه هاش بود و اشاره شد که جمهوری اسلامی قصد داره که اینترنت رو ملی کنه و اعلام هم کرده. وزارت ارتباطات در بیانیه‌ای که دادن نوشتن با عنایت به تداوم شرایط ویژه کشور و سوء استفاده دشمن متجاوز از شبکه ارتباطی کشور برای اهداف نظامی و تهدید جان و مال مردم مظلوم، مردم خیر، مقامات حکومتی شما بهتره بگیم، با تصمیم مراجع ذی صلاح موقتاً محدودیت‌هایی در دسترسی کاربران به شبکه اینترنت اعمال شده. بنابراین من هیچ ایرادی نداره. مردم ما انتخاب کردن که دیگه مبارزه کنن با اینها. بلای جنگ الان، خیلی ببخشید میونه کلامتون خواهش میکنم، بلای جنگی که الان هستش، علت اساسی مردم توی دشمنی با اسرائیل هیچ گونه انتخابی نداشتن. بله. این بلایی بوده که جمهوری اسلامی سر ایران آورده و الان نتیجه این حکومتی رو ما میبینیم که 50 سال هر جایی در اطراف ایران ببینید فقط دشمنی ایجاد کردن. از لبنان، از سوریه، از عراق، از افغانستان، از هر جای دنیا، از بوسنی هرزگوین، توی تمام اختشاشات دنیاها بودن، از آرژانتین، از هر جایی. نتیجه خودشون من یه سوال اجازه بدین، به این شکل نتیجه شده. چون وقتمون کم هست، من میخوام از شما یه سوال بپرسم. شما از بندر عباس تماس گرفتید، دقیقاً جایی که شاید 1 ماه پیش اگر اشتباه نکنم، کمی بیشتر از 1 ماه، فاجعه بندر رجایی یا شهربندر که من میگم درش اتفاق افتاده، با توجه به اون تجربه‌ای که داشتین میخوام بدونم حال و هوا الان در بندر عباس اصلا به چه صورت هست؟ مردم بندر اساساً همه دیدگاهشون و این توی تمام ایران هستش. بندر یک شهریه که از تمام ایران هستن، ترک، لر، شمال، جنوب، از همه جای ایران توی بندر هستن. همه دیدگاهشون اینه که هیچ گونه دلبستگی به این سیستم ندارن. بله. هیچ گونه وابستگی و همه مقصر این بلا رو همه فقط به دید جمهوری اسلامی، فقط فعلی که انجام شده و این نتیجه رسیدن که به این کشور حمله کنن، فقط همین بوده. بله. سپاس از شما که تماس گرفتید. یک جهان سپاس از شما. همونطور که تینا گفت، ما قراره دوباره یادی بکنیم از کشته شده های 1401 و خانه دوست کجایی که قبلا هم دیده بودید. امروز ما 2 تا پکیج از حنانه کیا و نیما نوری رو با هم دیگه خواهیم دید بعد از اینکه این برنامه تموم بشه و بعد نیم ساعت استراحت میکنیم و بعد با اخبار و دوباره اینجا با شما خواهیم بود که صدای شما رو بشنویم. تینا خانم، بله همراهتون خواهیم بود.
توجه! این برنامه شامل صحنه‌هایی است که ممکن است برای همه مناسب نباشد.